به یه اندازه آگاهی حول انسان و شخصیتش تو جهان به یه اندازه رسیده که خیلی صحبتش میشه این روزا که اون چیزی که تو رو خاص میکنه رو در واقع پیدا کن، بغل کن. خیلی موقع از درد تو اون میاد، یعنی از پینت. خیلی میگن که اون جایی که برای تو دردناکه یا اون چیزی که پین توه دقیقاً قدرتت هم زیر همون قائم شده. به کورنر لنا وفایی خوش اومدی. معماری هم، کارآفرینی هم، مدیریت به ناچار هم. من امروز اگه کسی ازم بپرسه میگم کارآفرینم، تو این روزها دارم کارآفرینی میکنم. کسی که نیویورک رو ول میکنه میاد تهران تا استارتاپ پیاده رو راه بندازه. وقتی که تو سن دانشجویی و خیلی دغدغت مالی نیست و بیشتر میخوای بچرخی یه کاری کنی تو شهر، پیاده جای باحالی. کسی که بعد از تجربه موفق و دوست داشتنی پیاده میره سراغ خلق یه بیزنس سنتی مدرن. وقتی که این برند جدید رو، برند لباسی رو راه انداخته بودی، برگشتم بهت گفتم داری چی کار میکنی؟ برگشتی گفتی دارم فلان و فلان میفروشم. خب امروز با لنا نشستیم و در مورد تجربیاتش صحبت کردیم. تجربیاتی که توی پیاده به دست آورد، تجربیاتی که توی برند جدیدش کایا به دست آورد. ببین یه چیزی که پیاده من اضافه کردی و که یاد بگم چیزی پول در بیاره. خیلی به من اضافه کردم. خب باشه اگه برنامه پول در بردن که دقیقاً فلان بفروشیم پول در بیاره. در مورد این صحبت کردیم که چطوری خلاقیتش رو بیشتر میکنه. اون انسان خلاق اون نیست که ایده خلاق داره صرفاً. اونیه که توانایی اجراش رو هم داره. کاربردیه توی جامعه، توی بستر جهان به درد میخوره. این که به درد نخوره به درد نمیخوره. از اسمش خیلی واضحه. آره. چطوری کیفیت ایده هاش رو بالاتر میبره؟ قطعاً یه وجهش مشورت با تیم، دیدگاه آدمای مختلف رو شنیدن. تو در بستر بازخورد میتونی متوجه شی. چطوری اونها رو میسنجه و بعد وارد کسب و کارش و زندگیش میکنه. اگر این موضوعات براتون جذابیت داره، دعوتتون میکنم با من و لنا وفایی همراه بشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. معماری هم، کارآفرینی هم، مدیریت به ناچار هم. خودتو چجوری معرفی میکنی؟ چجوری میبینی؟ راستش بخوای خیلی سخته به خاطر همین مسئله‌ای که بهش اشاره کردی و تا خیلی اخیر اینو یکم حالا نه بگم نقطه ضعف ولی یکم مثلا خیلی راضی نبودم ازش. دوست داشتم مثلا ازت میپرسن چی کاره، مشخص باشه چی کاره، ولی الان دارم میفهمم که اصلا یه جنس مدل بودنمه. مثلا باش دارم دوست میشم. یعنی چی جنس بودنمه؟ اون تعریف مثلا جنرالیست و اسپشیالیست منظورته یا یه جور دیگه بهش نگاه می‌کنی؟ نه یکم یه جور دیگه است. یعنی کلن یه سری آدم ها هستن خیلی هم تازه با این مفهوم آشنا شدم، نمیدونم هم دقیقا اسمش چیه، که اصلا متمرکز کار نمیکنن. خیلی چیزای مختلفی رو امتحان میکنن و اصولا هم کریر پث‌های خیلی طولانی دارن و خیلی موقع ممکن توی سن خیلی بالاتر در واقع شکوفاش اون مشخص شه که جاشون کجاست و خیلی هم به واسطه اون مسیریه که طی شده اصلا میتونن جاشون رو پیدا کنن. چند پتانسیلی منظورت نی؟ مولتی پتانسیل؟ نه مثلا یه چیز اسمش پلیمف یا همچین چیزی هم بهش میگم فکر کنم، که آدم مثلا فرض کن جورج لوکاس یکی آدم اینطور، یعنی یه رایتره که دیرکتره، یه بیزنسمن خیلی موفقیه، فکر کنم در زمینه ساینس هم یه کارایی میکرد، یا اصلا کلا توی زمان رنسانس بهش میگفتن اصلا the renaissance man، اگه مثلا آدم مثل داوینچی و اینا، که تو خیلی یه طیف خیلی گسترده از کارا رو میکنی و الان ممکنه توی دنیای امروز یکم به عنوان ضعف بهش نگاه میکنن که خب تمرکزت کجاست، تمرکزت رو پیدا کن. خیلی زیاد میشنویم این چیزا رو دیگه، ولی الزاماً مسیر شکوفایی این آدما با تمرکز نیست. من امروز اگه کسی ازم بپرسه میگم کارآفرینم، تو این روزها دارم کارآفرینی میکنم. خط ارتباط اینا با هم چیه؟
برای من برای تو فکر کنم کنجکاوی قطعا خلق، یعنی اصلا خلقه که از امکان موضوع اصلی شد دیگه. من آخه مهندسی هم خوندم، اون شاید یکم خشک باشه وقتی که بیاد پای خلق بخواد بیاد وسط، ولی خب معماری خلق، کارآفرینی 100% خلق، نقاشی من میکردم چند ساله نمیکنم خلق، هر چیزی در زمینه هنر باشه خلق، اصلا حتی حالا هر چیزی میتونه خلق باشه دیگه. و برای من احساس میکنم که اون خط ربط چیزی که کنجکاو نگه می‌داره خلق کردنه. چه چیزی توی خلق کردن وجود داره که تو رو تشنه خلق مجدد، خلق دوباره میکنه؟ ترسناک شدی حسین. جدیتمو کم کنم؟ چیزیه بگو. نه داشتم فکر میکردم وقتی داشتی صحبت میکردی، چون دیدی دیگه مدل منم میشناسی، من آدمی هم که خودم پر از کنجکاوی ام، تشنه یادگیری ام، و وقتی مثلا یه نفر نشسته میخوام برم بجورم تو سرش، تو افکارش، ببینم چی داره هلش میده که این مدلی زندگی کنه، این مدلی کار کنه. خب ببین، اول که از وقتی که چند روز پیش با هم صحبت کردیم قرار شد پادکست ضبط کنیم، من رفتم یه کوچولون بهت گفتم یه سری چیزا رو در مورد کریتیویتی نمیدونم، دوست دارم بدونم، رفتم یکم در موردش خوندم و خب خیلی چیزهای جالبی هم اصلا پیدا کردم که راستش بخوای برای خودم توی مقطع زندگی مثلا خیلی اتفاق جالبی بود. یعنی این همزمانی که نمیدونم میشه گفت این اتفاقی که پیش اومده که من امروز اینجام و به واسطش اون موضوع در مورد خلق و خلاقیت خوندم و یه سری چیزا در موردش فهمیدم، خیلی برام تجربه جالبی بود و سعی میکنم قطعا امروز یکم در موردش حرف بزنیم دیگه. ولی برگردیم به سواله چه چیزی باعث میشه برای من اون خلق. ببین خلق نمیتونم یعنی الان فکر کنم یکم با ببرم تو قالب حسش کنم خلق چه حسی به تو میده. بذار یه جور دیگه مثال بزنم. 100% توش خیلی پررنگه و خب عملا بخوایم یکم ساینتیفیک تر صحبت کنیم، عملا میشه گفت دوپامین درایوی که اصلا به وجود میاره در تو. من میدونم آگاهم بخوام و میدونم که یکی از چیزاست که نه که بگم دنبال اونم، ولی اون موضوع برام در اون لحظه خلق به شدت جذابه. احتمالا ناخودآگاه هم داری اونو پرسو میکنی شاید. ببین خب تو این خلق کردن رو میتونی با چه میدونم یه آشپزی، اون نقاشی که گفتی تجربه کنی. چه لزومی داره تو بری بیزنسی رو ران کنی با 1000 تا دردسر و دنگ و در مشکل بزرگتر؟ عملا لذتی که تو میبری از راه حل بزرگتر خیلی لذت بیشتریه تا یک مسئله بزرگتر، یه پرابلم بزرگتر خیلی لذت بخشتره تا یه پرابلم کوچیک. و من میدونم که خب دوباره همش شیمی مغزه، یعنی مغز تو در چه شرایطیه که خیلی واسش یه چیزی جذابه و سعی میکنی اونو به وجود بیاری، حالا چه خودآگاه چه ناخودآگاه. برای من تا اینجا زندگیم خیلیش ناخودآگاه بوده. الان مثلا 2-3 ساله که خیلی روی شناخت خودم و مدل بودنم دارم کنجکاوی میکنم و چیزایی یاد میگیرم، متوجهم که خب مثلا چرا یهویی میشه تو میری سراغ حل کردن مسئله شهر و وقتی که اینقدر دشواره و مثلا اصلا موضوع خیلی جدیدیه و مثلا چجوری میخوای از این موضوع پول در بیاری، یا مثلا یهویی میشه کارآفرین یه برند لباسدیر زن مردانه توی بستر جامعه مثل ایران، چی میشه؟ خب یه دشواری تو اینا هست که برام خیلی جذاب بوده همیشه و به طور ناخودآگاه سمت حل کردن این مسائل دشوارتر رفتم. خب خلقه هرچی آیدیش برای خودت چی بوده؟ تو روبرو جدا از لذت، تو روبروی خودت قرار گرفتن. فکر می‌کنم به خودت هم یه چیزایی با ثابت می‌کنی. یعنی اگر من اصولا تو آدمی بودم که اگر یه سری توانایی تو داشتم و دارم، وقتی که به دنیا آمدم و توی پروسه بزرگ شدنم، به هر حال یه دختری بودم توی جامعه ایرانی، دختر کوچولویی بودم توی خانواده‌ای که ارزش بوده دختر
مؤدب باشه و مثلا خیلی تو عصیانگر نباشه و بخواد مثلا متفاوت خیلی نباشه. واسه همین شاید خیلی موقع‌ها در مسیر زندگی من نتونستم خودم رو درست و هنوزم نتونستم پیدا کنم اون چیزیه که برای من اون ویژگی اصلیمه، اون نقطه قوتمه، اون مثلا چیزی که تو رو خاص میکنه و تو میتونی با اون خوشحال تر زندگی کنی، خودت باشی در واقع. برای همینه که خیلی موقع‌ها توی این پروسه وقتی قرار میگیری یهویی میتونی یه کاری رو انجام بدی، به خودت داری چیزایی ثابت میکنی، در صورتی که تو مسیر زندگیت خیلی جا ممکنه خیلیا به خاطر شرایط اجتماعی و باورها و انتظارهایی که اصولا از آدم‌ها وجود داره مثلا بگن نه مثلا تو قراره این کارو کنی، نه بابا، مثلا میخندن یا مثلا چیز میگیری دیگه، مقاومت‌هایی رو تجربه میکنی در مقابل آرزوهایی که تو داری و مثلا چه از سمت حالا میتونه بزرگسالا باشه، دوستا باشه، چه میدونم فک و فامیل باشه که مثلا جدیش نمیگن. واسه همین وقتی که تو همچین شرایطی بزرگ میشی که خب من تجربه‌ام اینطوری بوده تا یه حدی، اتفاقی که میفته اینه که وقتی میری جلوتر تو مسیر زندگی و یه سری چیزا رو میتونی انجام بدی، خب یه سری باور به خودت پیدا میکنی و این باوره برای من چیزیه که این روزها خیلی دارم دیگه میبینمش. حالا این روزها واقعا درست مثلا 1-2 ساله که دارم میپذیرمش. مثلا شاید تو اون سالهای خلق پیاده من با یه مقدار زیادی عدم اطمینان اون کارها رو میکردم و خب خودمون خیلی چالش رو بیشتر میکرد. دیدی مثل فرق اینه که آدم تو سن 50 سالگی یه کاری میکنه مطمئنه بهش تا اینکه توی 20 سالگیش داره اون کارو میکنه. یه بخشیش تجربه هست ولی بخشی از اون تجربه باوریه که تو به خودت داری و تواناییت که میتونی. خب این بازخورده و فیدبک هایی که بقیه داشتی چرا تو رو منفعل نکرد؟ چرا باعث نشد تسلیم بشی، رها کنی، اصلا نری ادامه ندی، متوقف بشی؟ میدونی چی میگم؟ بذار اینطوری بگم، تو نیویورک رو ول کردی، پا شدی اومدی تهران، یه استارتاپ رو انداختی که شهروند و آشتی بدی با شهر. خب قطعاً تو اون دوره زمانی بعد از 88 باقی ماجراها کلی آدم برگشته به تو گفته که چرا این کار کردی. خب اول از همه چی داشته تو رو هول میداده که بری سمت اون؟ دوم چی داشته تو رو پایبند به ادامه دادنش نگه میداشته؟ ببین خب برای من تجربه من همیشه چیز بوده، از این جنس بوده که اتفاقا جریه دارتر می شدم که اون کار رو بکنم وقتی که در مقابل مقاومت قرار می گرفتم. مثلا جوری بودم که مثلا همین سر پیاده واقعا خب خیلی ما مقاومت های زیادی از آدم های متعددی، میگم دور دوست، آشنا، خانواده گرفته تا حالا آدم ها دیگه در دنیای کسب و کارآفرینی داشت تجربه کردن و همشون بر من یه موتیویشنی میشد واقعیت که نه باید انجام بدی. میدونی یه جنس از این که یکم از جنس زخم میاد، از این که مثلا تو نباید خودتو ثابت کنی و هر بار که یکی یه چیزی میگه یه جورایی اندوخته میشه واسه این که دلیل های بیشتری داشته باشی که نشون بدی که نشدنیه. نمیدونم واقعا یکم قطعا پیچیده است موضوع، دارم صرفا تجربه خودم میگم، چیزی نیست که خیلی به عنوان مشاهدش کرده باشم بتونم خیلی دقیق الان بیانش کنم. ولی میگم نه تنها بازدارنده هیچ وقت نبوده، خیلی هم اتفاقا از جنس این بوده که نه باعث انگیزه میشه که تو بخوای اون کار انجام بدی. و خب یه بازیگوشی هم توش هست دیگه، یکم کرم ریختن و به قول غافل گیر کردن و مثلا حال میده. مثلا من بازیگوشی اسمشو نمیذارم اما یه جنس کریزینسه، یعنی آره. ولی یه ذره طنز و خنده آره وجود داره. آره یه مقدار فکر میکنم دیپتره، یعنی خیلی از درون بیشتر داره میجوشه این. آره چون بذار اینطوری بهت بگم، وقتی که این برند جدیده رو، برند لباسی رو راه انداخته بودی، برگشتم بهت گفتم داری چی کار میکنی؟ برگشتی گفتی دارم فلان و فلان میفروشم. خب و خیلی باحال بود، من یهویی شوک شدم، گفتم چی؟ همون دقیقا من بازیگوشی هم میگم، یعنی اینا هم واسه من خیلی جالبن، ریاکشن های آدم ها وقتی که مثلا بهشون میگم فلان فلان میفروشن، مثلا چی شده؟ مثلا خانم مهندس نه با تو معمار قرار بود بشی، حالا باز پیاده استارتاپ بود یه چیزی. مثلا میدونی داستانش اینه که
برای من اون اصلا ناراحت هم نمیکنه اون حرفا و فیورت من خیلی هم واسم جالب و بامزه است. آره فکر کنم این امضات هم شده دیگه، چون تو تمام این سالها موضوعات مختلفه وقتی داشتیم با هم در موردش گپ میزدیم همیشه اون کودک درونه زنده بوده، داشتی روی اون مانور میدادی. بعد من وقتی نگاه میکنم مرور میکنم شما اوج پیاده فکر میکنم دیگه 96 97 بود. ایدا مخصوصا واقعا یه کاری کرده بودید، هر جای شهر میرفتی یه سری جوونو میدیدی گوشی به دست، آقا بریم اینجا رو ببینیم، بریم الان این کار رو بکنیم، اینجا میدونی قصه‌ش چیه، بذار من اینجا چکین کنم امتیازمو بگیرم و فوق‌العاده بود. و اینو من داشتم اینطوری برداشت میکردم که انگار یه آدمی که خودش دوست داشته یه چیزی رو توی سنهای پایینتر تجربه کنه و براش مهیا نشده داره این فرصت رو میده به یه سری آدم دیگه که اون چیزی که این تجربه نکرده رو تجربه کنه. آره دقیقا. و این خیلی جذابه و باحاله. خب اوکی، خلق کردن رو متوجه شدم، این دیگه چه چیزی برات داره که کرمه تو زنده میمونه و مجبورت میکنه ادامه بدی؟ چون صرفاً اون جنگجو بودنه منو نمیدونم جری کرده که برم ادامه بدم از دید من کافی نیست. یه سری نیازهای عمیق‌تری باید تو وجود آدم باشه. ببین شبیه دیدی یک کسی میخوایی کشف کنه، تو اینو تو آرتیستا میبینی، تو دانشمندا میبینی، تو کارآفرینی، کسایی که تو خیلی هم یه بودی که اصلا نیستن ولی خیلی تک نفره خیلی موقع‌ها کار میکنن و اصلا به یه چیزی گیر میدن. اون جنس شدن دارم با صحبت میکنم، یعنی یه ابسشن خاصی رو پیدا میکنی با یه موضوعی تا یک گامی براش بر نداری آروم و قرار نمیگیری. واقعا سرپیاده همچین چیزی بود. یعنی من یادمه که اون سال برمیگشتم برای ادامه تحصیلم، اینجوری بودم که خب الان با این اتفاق بیفته تو ایران و من خیلی ناراحت میشم یکی دیگه این کار کنم، باید این کار رو انجام بدم. ولی از اتفاقا اصلا موضوعش برای من رقابت نیست، هیچ وقت رقابت موضوع نبوده، چون خیلی موقع کار خودم دارم میکنم اصلا، یعنی الزاماً وارد یه وادی نمیشم که بخوام حالا رقابت کنم با افراد. ولی ببین یه کم شبیه حل مسئله است. میدونی یه حل مسئله‌ای که تو بهش گیر میدی و باید انجام بشه، میافتی روش، یا ابسشنی داری، خلقه بسیار لذت بخشه، پرابلمه وقتی پرابلمش گنده تر بسیار لذت بخشه. و البته برای من خب از یه جنس من نمیشه ازامن جنس رو اسپروگوش تابو شکنی، ولی نو بودن، یعنی متفاوت نگاه کردن و یکم اون جسارته، اینا چیزایی که واقعا بهم درایو میده. چرا انقدر گیر میدی بهش؟ من گیر میدم بهش، نمیدونم، میگم لذت بخش، اصلا زندگی خوش میگذره اینطوری. حالا اینطوری گفتی من فکر کنم شاید بتونیم بگیم چون یه وایلدنسی رو داری، یه وحشیگری تو وجودت هست. درستش همون دیوانگی است. یعنی خیلی یکی از چیزایی که تو این چند روز فهمیدم، خیلی هم برام، یعنی واقعا یه فهم یه چیزی بود که خیلی تکونم داد این موضوع. یه یوتیوب ویدیو دیدم مال یه خانومی، یعنی یک استاد دانشگاهی توی دانشگاه آیووا که نوروساینتیست خودش و مثلا ریسرچ میکنه و اینا، و یکی از ریسرچ هایی که خیلی زیاد روش تمرکز کرده بود و داشت این ارائه میداد، در واقع مغزهای خلاق بود که مغزهای خلاق عملا داستانشون چیه و چرا یه سری افراد که مثلا اون اومده بود دوباره از حالا کسایی که زنده هستن در طیف دانشمند تا هنرمند تا کارآفرین، ولی در گذشته هم دوباره همین آدم و آدم‌های خیلی های پروفایل، یعنی مثلا انیشتین، چه میدونم ابراهیم لینکن، چه میدونم مثلا فروید، کسایی که واقعا همه میشناسن تقریبا و اختراعای خیلی قابل توجه کردن، چه از موسیقی و هنر، چه میگم مثلا علم، چه بیزنس بخواد باشه. و این داشت میگفتش که یه چیزی که پیدا کرده بود این بودش که واقعا مغزهای خلاق اولا که خیلی ارتباطی هم بین خلاقیت و هوش پیدا نکرده بود. یعنی اینجوری نیستش که تو اگر باهوشی پس خلاقی و بالعکس، میتونی باهوش و خلاق باشی، میتونی خلاق باشی آیکیوت خیلی بالا نباشه.
ولی چیزی که پیدا کرده بود این بودش که آدم‌های خلاق در واقع یک ساختار ذهنی دارن و یک شبکه از نورون‌هاشون به نوعی و با سرعت‌های و با کانکشن‌هایی کار میکنه که یک آدمی که اون میزان خلاقیت رو نداره اونجوری کار نمیکنه. یعنی اینو از طریق اف ام عملکرد خود مغز متفاوته. یعنی اینو از طریق اف ام آر آی اسکن دیگه متوجهش کرد. مثلا یه سری عکس گذاشته بود، از روی عکس پترن ریکگنیشن، یعنی پترن ها بخواد تشخیص بده. خاصه یه سری روتین تستای روتینی که اصلا میکنن واسه اسکن مغز انجام داده و متوجه شده بود که میزان عملاً کانکشن هایی که داره ایجاد میشه بیشتره و متوجه شده بود که این افراد توی خانواده درجه یکشون هم بیماری های روانی مثلا و یا مود دیس اوردر ها به شدت شاخصاش بالاست. حتی تو خودشون تریت هایی بود، به طور ویژه مثلا بیماری های از جنس اسکیزوفرنیا یا بایپولاریسم یا مثلا دیگه دیپرشن خیلی مثلا چیزی بود که خیلی زیاد دیده میشد. خاصه یه طیفی از مود دیسوردر و بیماری هایی رو پیدا کرده بود که یا خود اون شخص درگیرش بود یا خانواده درجه یکش، یعنی دوباره ژنی به صورت ژنتیکی اینا تو خانوادهشون فعال بوده و متوجه شده بود که همون سورسی که در واقع به همون دلیلی که آدم بهش ایده خلاقانه میرسه، اون میتونه باعث دیوانگی تو باشه، به صورتی که تو مثلا تشخیص داده میشه که فلان بیماری رو داری و ممکنه بری بستریش تو بیمارستان و یه مدت درمان بگیری. کما اینکه خیلی از آدم‌های خلاق و در واقع دانشمند، چه هنرمند چه کارآفرین تو جهان، با مسائل ذهنی درگیری دارن و خیلی هاشون هم در زمانهای زندگیشون درگیری خیلی شدیدی داشتن باهاش. یعنی یه تایمی رد دادن بعد دوباره رفتن سمت این که قشنگ حلش کنن بعد برگردن به بازی. مثلا یه کوت خیلی جالب بیان کرده بود از اون ریاضیدانه بود جان نش که تئوری بازی رو در واقع خلق کرد. فیلم بیوتیفول مایند بر اساس نوشته بود که چی میشد که تو ازش یکی پرسیده بود چی شده بود که تو ایده های این که مثلا آدم های فرازمینی اومدن و تو رو در واقع انتخاب کردن بهت یه کار دارن تونستی باور کنی. گفت به خاطر اینکه من از همون سورسی که ایده های در واقع ریاضی و گیم تیوری به من اومد، از همون سورس هم در واقع ایده های مثلا فرازمینی ها به ذهن من رسید. بنابراین من احساس کردم که خب لجیت هم باورشون کردم و این کشف خانم خیلی جالب بود. مثلا توی خب جهانی که ما الان زندگی میکنیم، باز توی مثلا چند دهه گذشته، یه دهه گذشته، خیلی آگاهی نسبت به اینکه تو چیز نکنی، یعنی تو جامعه بخوای در اقلیت قرار ندی آدم هایی که مشکلات ذهنی دارن یا اصلا درگیری هایی دارن یا اصلا آگاهی خیلی نسبت به این رفته بالا. ولی خب هنوز اصلا در اندازه نیستش که دیدگاه مردم به این باشه که یه کسی که واقعا تو اسمشو میذاری دیوونه، همین کس و یا آدم ها یا دورسبت هم شاید اینطوری باشه که بگم که مغزهایی که این مثل که این آدم داره باعث شدن که دنیایی که ما امروز زندگی میکنیم به وجود بیاد. یعنی تمام اکتشافات و خلق‌ها توسط این جنس مغزها به وجود اومده که کاملا هم از نظر خود مغز متفاوته. در واقع ساختاری که داری تجربه میکنی با یک آدمی که اونقدر خلاق نیست. و این دیوانگی هم وقتی که مثلا باش آشنا شدم، خب من الان 2-3 سال دارم تراپی میکنم، خب آشنام با تروماهای متفاوتی که تجربه کردم یا مثلا دیسوردر هایی که ممکنه ژنی داشته باشن، ممکنه فعال باشن، ممکنه نباشن. و واقعیت اینه که نه با یک مثلا بگم سختی بخوام سمت این رفته باشن، تو هم بر من خیلی مسیر شیرین و خیلی عمیق و جذابی بوده و خیلی هم پوس‌اندازی زیادی داشته. ولی اینکه بخوای متوجه شی که اوکی، اگر که حالا من یه ذهنی ندارم به دیوانگی مثلا فرض کن جان نش که به همون اندازم خلقش زیاده، ولی خب از یه جنس کاتگوری آدمیه که دنبال کشفه، آدمیه که دنبال اصلا اختراست، من آدمیه که دنبال خلاقیت، چند تا کار با هم میکنی. یعنی یه سری شاخصهای مشخصه که آدم ها اینطوری دارن
و خب بیا مثلا قدر اینو بدون، یعنی دنبال این موضوع فقط به عنوان یه ایراد نگاه نکن، بیا و ببین خب ذهن تو اگه اینجاها داره این کار رو باهات میکنه، اینجا هم داره این کار رو باهات میکنه، پس دو طرف طیفه بشناسش و بتون اونجایی که ویژگی و در واقع ویژگی‌های خوبش رو قدرش رو بدون، اونجایی که نیاز هست که درمانی اتفاق بیفته خب اون کار رو انجام بده. و این خیلی برای من تجربه جالبی بود. واسه همین فکر می‌کنم خیلی ربط داره. آره درسته، اون دیوانگیه کاملا وجود داره و شاید نمیشه دیگه توضیحش داد که چرا به چه دلیل، نمیشه خیلی منطقی باش برخورد کرده. حالا یه نکته من بگم خیلی جالب بود که میخوام صحبتاتو وصل کنم به یه اپیزودی از پادکست استیون بارتلت دایری اف سی او که یه ماه پیش یه مهمونی آورده بود. این آقا نزدیک 250,000 تا مغز رو تو 40 سال اسکن کرده بود و تحلیل کرده بود و دیتا در آورده بود و آدمای عجیب غریب دیگه. کسی که مثلا تو 13 سالگی کلی آدم رو رفته بود کشته بود تا جاستین بیبر رو نمیدونم سوپر استارایی که ما میشناسیم همه دنیا میشناسن و اومده تو این برنامه داشت میگفت ما اصلا چیزی به اسم بیماری روانی نداریم، تمامش عملکرد مغز تو متفاوت عمل میکنه. یه مغز سالم باید اینطوری کار کنه، حالا مغز تویی که بهت میگن فلان بیماری روان رو داری این مدلی داره کار میکنه. و داشت نوید اینو میداد که تک تکمون میتونیم کاری کنیم که این عملکرد مغزمون بره سمت سالم شدن، از تمرکز روی روتینامون، سبک زندگیمون، چیزی که میخوریم، چیزی که مصرف میکنیم، میزان فعالیتمون، همه اینا کمک میکنه که ببریم سمت سلامته. و خیلی جذابه. بهت پیشنهاد میدم اگر دوست داری بری اون اپیزود رو ببینی چون خیلی بهت ایده جذابی میده. جالبه. و عملا الان دیگه توی ادبیات، حالا البته بیشتر تو نسل جوان، نه دقیقا بهش منتال ایلنس نمیگن، میگن نورو دایورجنس، یعنی تو در واقع شبکه عصبیت دایورجنس، یعنی یک تفاوتی داره با حالت نرمالی که تعریف شده. جالبه، اینو نمیدونستم، خیلی باحاله. بیایم برگردیم به این دیوانگیه که داری میگی. این دیوانگیه رو من توی همه چی دارم میبینم. وقتی دارم فکر میکنم به کاری که داشتی توی پیاده انجام میدادی، اومدی یه گیمیفیکیشنی رو تعریف کردی که حتی داوطلبا رو بیاری توی یه بازی که هم به شهرشون اهمیت بدن و هم کمک کنن که باقی شهروندا به شهر یه جور دیگه نگاه کنن. یادت چی شد؟ چجوری این ایده شکل گرفت که این مسیری که طی کردی رو بری بیفتی توش؟ یعنی گیمیفیکیشن رو میگی؟ هم گیمیفیکیشنه، هم استفاده کردن از داوطلبه، چون این برام خیلی جذابه. ببین ما چون تو فرهنگمون فعالیت داوطلبانه، کار داوطلبانه تعریف نشده و همیشه برمیگردن میگن تو فلانی، تو دیوونه ای، خلی مفتی داری میری مثلا برای فلان مجموعه کاری میکنی. این پیاده چی رو میگم؟ آره پیاده چیا، چون قشنگ شده بودن سربازای پیاده ای که کمک میکردن به اهداف خود پیاده و کمک میکردن به خود شهر و این خیلی جذاب بود. زمان خودش واقعا برای من اینطوری بود واو چجوری به این رسیدن. ببین ارگانیک کاملا، یعنی و خب من فکر میکنم این اعتماد به این که اوکیه اگه یه چیزی تا نبوده اوکیه باشه. یه چیزی که من خیلی تجربه کردم تو اون سالها توی اکوسیستم استارتاپی، دقیقاً بنچمارکت چیه، درآمد از کجا میاد. یعنی انقدر این دوتا سوال رو مخ من بودن که واقعا سخت که میکرد تجربه بودن در اون سالها رو. و این موضوع که ما یه کار جدید بکنیم اصلا پذیرفته نبود. یعنی آدمایی بودن که مثلا واقعا سرمایه‌گذاری نمی‌کردن چون تو کار جدید بود
یادم یعنی واقعا ازش یه مدتی گذشته و ناراحتیم فروکش کرد، ولی یادم خیلی این عذاب آور بود بخاطر اینکه تو اومدی توی فضایی که کار یعنی نوآور انجام بدی، بعد یهو میبینی که عملا سرمایه داره به سمت کپی های نمونه‌های موفق غربی. خب خیلی چیز بود. آره کار جدید پر ریسکه، ولی خب به هر حال از دل خودش ارزشایی هم داره دیگه. وقتی که بخواد اگه تو ارزشت خلق کردن و انجام یک کار جدید باشه یا اصلا یه پرابلمی که مختص این شهره، شاید یه جای دیگه تو دنیا اصلا این مسئله رو نداشته باشه. حالا بگذاریم. ولی پیاده چی از اینجا شروع شد که خب پیاده قرار بود راه اندازی شه. بعد من یه مدتی تو ایران نبودم. وقتی هم که بودم که دقیقاً همونطور که خود توضیح دادی خیلی ارتباط گسترده‌ای با شرق تا غرب و جنوب و شمال تهران نداشتم. برای همین خیلی جا رو نمیشناختم که اصلا چه خبره و چه جوریه و خیلی تابلو بود که یک نفر آدم که نمیتونه الان بره همینا رو متوجه شه. از اون طرف خب اون سال توی اینستاگرام یه سری بلاگر و اینفلوئنسر و واقعا هم اوایلش بود، یعنی حتی میتونم بگم تعداد فالوورها کم بود، آدما کم بودن، یعنی آدما ناشناخته بودن، بازی اصلا جا نیفتاده بود هنوز. بودن که من متوجه شدم که مثلا کانتنت مرتبط با شهر میذارم و قشنگ اولین پیاده چیمونم یادم اسمش پوپک بود و پوپک کلا کارش این بودش که در مورد بیشتر کافه رستوران و مثلا اتفاقای جالب و خوشحالی که تو تهران چیزی که خودش حال میکرده رو میومدش فقط با انرژی. و من بهش یه پیام دادم گفتم که پوپک ما در واقع همچین کاری میخوایم بکنیم و نیاز داریم که مثلا هفته یه بار تو اجاره معرفی کنی بهمون، میتونی بکنی؟ آره. و من دیدم که اوکی اگه اینجوریه پس یکی دیگه هم بیا اون یکی رو بگه، یکی دیگه بیا اونطوری بگه و این نتورک شکل گرفت. ابتدای کار مثلا ما با پوپک یا خواهرش ساناس که کار میکردیم و تا چند تا پیاده چی بعد از اون، یعنی همون تو وقتی که پیاده خیلی شناخته شده نبود ما هزینه پرداخت میکردیم. هزینه‌اش واقعا ناچیز بود، یعنی بیشتر پوشش میداد هزینه هایی که تو میری اونجا رفت آمدش، حالا اگه چیزی بخوای اونجا خرید بکنی و این داستانا. ولی بعدش که دیگه اسم پیاده شناخته شد خب داوطلبا دوست داشتن که مخصوصا اگر معمار بودن یا مثلا دانشجو شهرسازی بودن یا هنر بودن، یعنی کارشون یک مقداری مرتبط بود و اکثرا هم در سین دانشجویی، دوست داشتن که اصلا بیان و برای پیاده کار کنن و این نقش رو داشته باشن و این داوطلب بودنه واسهشون دیگه ارزشمند شده بود. چون در ازاش حدس من اینه که داشتن توی رزومهشون پیاده رو اضافه می‌کردن و این براشون اعتبار داشت. شما خیلی هم حالا هر کس هر جا می‌خواست بره رفرنس یا هر چیزی خیلی این رو تامین می‌کردیم واسه بچه‌ها. خروجی‌های جذابی هم داشتید اصلا فوق‌العاده، یعنی بچه‌هامون واقعا الان شبیه مثلا من یاد پانتا و حامد و اینا رفتن، بچه‌ها همشون چه اونایی که تو ایران بودن چه اونایی که از ایران رفتن واقعا جای خوبی رفتن و حتی پیاده چیا میگم. و حالا به غیر از این موضوع اینکه یه کامیونیتی خیلی جالبی تو پیاده شکل گرفته بود که خیلی وقتی که تو سن دانشجویی و خیلی دغدغت مالی نیست و بیشتر میخوای بچرخی و بین دوستات تو یه کاری کنی تو شهر، پیاده جای باحالی بود که میتونستی بری مثلا یه کاری هم بکنی، مسئولیتی داشته باشی ولی در کنارش داری خوشگذرانی میکنی، در اون کاری که دوست داری میکنی و با بچه‌های پیاده در ارتباطی. دفتر ما همیشه درش رو به پیاده‌چی‌ها باز بود. کامیونیتی در نهایت دیگه الان بخوایم برسیم کلید واژه‌اش اینه که به کامیونیتی بودش که بچه‌ها حس تعلق نسبت بهش داشتن. تو حتی جدا از کامیونیتی یه فرهنگی هم داشتی راه میانداختی، هم توی مجموعه خودتون هم از طریق ایونت ها، همکاریایی که با برندهای مختلف داشتی که یک سری آدم رو امیدوار میکردی به خیلی چیزهای بزرگتر و این اون جذابیتی بود که توی اون دوره طلایی برای بچه‌های مثلا اواسط دهه 70 وجود داشت که طرف داشتش اوایل 20 سالگی خودش رو تجربه میکرد و میدید که چه شهر پویایی، چه آدمهای باحالی، چه کارهای جذابی، حتی مسیری هم که به نظرم پیاده طی کرد داشت میرفت سمت این که اون رو هی ببره حد اکثری کنه. یعنی بعد از این که شما اون گیمیفیکیشن رو سویچ کردید بردید سمت تجربه شهری که پلتفرمی بشید که تجربه حالا داره میفروشه، تو میتونستی بفهمی که اینا میخوان هر کسی یک مدل کاستومایز شده خودش رو بره تجربه کنه. چی شد که مسیر ادامه پیدا نکرد؟
مسیر پیاده یا مسیرها؟ جفتش. کل مسیری که داشتی میچیدی هی پیوت کردی، هی عوض کردی، هی ساختاره رو عوض کردی، تیم رو عوض کردی. ببین خب بخشی از اون داستان خلق اینا رو داره. یعنی یه چیزی که من متوجه شدم در مورد آدم ها، طبیعتا نمیتونم با اطمینان بگم اینو، ولی به نظرم آدمای یه جورایی میتونن تو دو دسته قرار بگیرن. یه سری خیلی کانسیستنتن و یه سری خیلی بالا پایین دارن. در اتفاقا اگه داریم از جنس دیوانگی صحبت میکنیم، اونایی که اون جنس دیوانگی دارن خیلی بالا پایین دارن. حالا مثلا بالانس نیستن، هورموناشون اصلا به طور دقیق تر بالانس نیست و اکستریم ها رو زیاد تجربه میکنن. ولی یه سری کانسیستنت و اونایی که بالا پایین دارن خب در اوجشون خلق دارن، در فرودشون هم در واقع تجربه های سختی دارن. و من قشنگ خب اون سالها جوونم بودم به نسبت، یعنی 26 سالم بود که پیاده راه اندازی شد و کاملا بدون تجربه کارآفرینی یا اصلا بیزنس یا اینکه خب پروژه و کار زیاد کرده بودم، ولی اینکه یه کاری بخواد اینقدر ادامه دار باشه و مسئولیت داشته باشه، مثلا جنس کارآفرینی و بیزنس باشه، اصلا نداشتم. بنابراین نمیگم که پیوت های ما اشتباه بود، یه سرشون لازم بود، ولی بخشیش رو متوجه این اینکانسیستنسی درون خودم در واقع میبینمش. اما بخشم به خاطر همون بحث جدید بودن پیاده بود. یعنی در واقع یک سری آدم آماتور، به خصوص من که در واقع داشتم این تیم رو لید میکردم و یک عالم ایده و خلاقیت، ولی آماتور میره توی مسیری میره جلو، خلق زیاده ولی ممکنه اصول و اون ساختار و اون ستون فقراتی که لازمه شکل نگیره بخاطر که بتونه همچین خلقی رو با خودش نگه داره یا همچین اتفاقی رو پابرجا نگه داره. برای ما خب بخشی از اون ستون فقرات بحث اقتصادیش بود که اصلا چه جوری میشه که این بخواد از نظر اقتصادی کار کنه. یه بخش دیگه‌ش هم بحث اصلا سکیل کردنش بود، اونم به خاطر اینکه توی داستان ستارتاپ بود. ستارتاپ خب نیازمند سکیل، یعنی فضاییه که سکیل رو امکان پذیر میکنه. مثلا تو اگر میخوای مختص تهران باشی و قرار نیست سکیل کنی، یکم زیر سوال میبری ماهیت استارتاپ بودن تو و برای همین هم استارتاپ تکنولوژی بودنت رو دیگه، به خاطر اینکه واقعا مسخره است. یعنی هر بیزنسی که نباید کلا سکیل کنه به همه جا. ولی و به خاطر همین این بودش که من احساس میکنم، یعنی مسائل اینطوری بود که ما یه چیزی خلق کردیم و خب خود اپ هامون در زمانهای مشکل داشت، برای پرابلم هایی که اصولا تیم ها و بیزنس ها دارن بود سر جای خودش، ولی در دل خودش این جدید بودنه و اون ستون فقرات مالی رو نداشتنه و یه سری ایرادهای مثل اسکیل و فلان اینا بهش وارد بودنه ما رو هی مجاب کرد به واسطه فیدبک هایی که از بیرونم میگرفتیم هی پیوت کنیم و اون هیجان واسه پیوت کردن، میدونی بیشتر هیجانشه که تو میخوای تغییر ایجاد کنی، پیوت کنیم و بعد و پیوت های متعددمون خب خیلی جون از پیاده گرفت، خیلی هم جون بهش اضافه کرد و پیاده خب ادامه داره، هنوز هم هست. الان ما یه مکس 3 ماهه داریم، دوباره داریم از پاییز زمستون میایم، اتفاقا با اتفاقهای جدید هم داریم میایم، ایده جدید هم داریم میایم که بتونیم در واقع یکم تکون بدیم. عادت داره دیگه، این یه بیزنسیه که هر چند وقت یه بار اصلا نوآوری تو دلشه کلا. اگه بخوای پیاده رو تعریف کنی، بگی که پیاده اومده فلان مسئله رو حل کنه، چی میگی؟ میگی پیاده اصلا چیه؟ پیاده کماکان، پیاده یه رسانه است که کماکان هدف اصلیش ارتباط شهر و شهرونده. خیلی مشخصه که موضوعش تهرانه، حداقل تا زمانی که به غیر از این باشه، ولی فعلا موضوعش تهران. یعنی ما کارهایی که بعد از سال 99 کردیم، ما سال 98 آخر 98 در واقع ورشکستگی رو تجربه کردیم و خب مجبور شدیم یه سری تغییرات بدیم. یعنی دیگه از آخرین پیوتامون بود به سمت اینکه بمونیم ولی خب طوری باشه که بشه. اولا دیدیم که اون بخش محتوا ماست که هم هزینه‌اش برامون کمتره، هم ارزش افزودش بیشتره. بنابراین بخشای تکنولوژی اون رو مجبور شدیم متاسفانه متوقف کنیم. مثلا اپمون، وبمون دیگه نبود و محتوا و تولید محتوای ما رو بستر اینستاگرام که برامون عملاً رایگان بود، حالا خود بستره، اون رو تونستیم ادامه بدیم. بنابراین شدیم یه رسانه و از اون طرف هم دیدیم خب سکیل کردن دیگه واقعا الان دیگه یه جورایی خیلی در افق نزدیکمون نیست، پس شدیم برای تهران، ولی همون میشن اولیه بود. یعنی اتفاقا همون چیزایی که
اسانس پیاده اولیه رو تشکیل میداد که خیلی هم دوست داشتنی بود که رابطه شهر و شهروند حالا با در پلتفرم‌های متفاوتی این کار میکرد به واسطه ابزارهای مختلف، ولی همون رو سعی کرد به در واقع اصلی ترین اسانس خودش برسه، مسئولیت اصلیش برسه و محتوا تولید کنه برای معرفی شهر در راستای این ارتباط شهر و شهروند. خب ما همیشه فرضیه‌مون این بوده که یکی از بهترین کارهایی که تو میتونی بکنی که این دوتا رو به هم وصل کنی اینه که به شهرونده که میتونه فعال باشه اطلاعات بدی و بهش بگی که تو شهر چه خبره. حالا تو شهر چه خبره یه لایشه، کلی کار دیگه میشه از اینکه از تاریخ شهر بگی آگاه شه. آگاهیه یکم حس تعلق افزایش میده، حس تعلق دوباره آدمو راحت‌تر میبره تو شهر. خیلی چیزای مختلفه اینطوریه، ولی عملا پیاده امروز یه رسانه است که ما تلاشمون که این رسانه چند میدیایی باشه، یعنی روی اینستاگرام وبسایتمون الان هستش، داریم سعی می‌کنیم پادکستمون رو راه بندازیم. یه دوره یه چیزی داشتید؟ هیچ وقت راه اندازی نشد. آنچه نشد. آره. ولی اتفاقا در جهت مولتی میدیا بودن اون پادکستمون برامون خیلی اهمیت داره و داره در مورد تهران میگه و هدفش اینه که برای شهروندای این شهر آگاهی ایجاد کنه در راستای اینکه اگر بخوام با شهرشون بیشتر ارتباط بگیرن چجوری این کار کنن، چی کار کنن. این آگاهی فقط سرگرمی نیست. تو به عنوان شهروند اگه بخوای آدم شهروند خوبی باشی، به هر حال یک سری مسئولیت‌ها داری نسبت به شهرت، یه سری اطلاعات خوبه در مورد شهرت داشته باشی، از نظر چه محیط زیستیشه، چه اینکه چه شکلی شهروند بهتری باشه واسه شهروندای دیگه. ما سعی می‌کنیم اینا هم در مورد صحبت کنیم و بتونیم به طور کلی ابزار رو بدیم به آدم واسه اون ارتباطه. و امروز اینه تایملاینو که داشتیم می‌اومدیم جلو، اتفاقات رو بعد تو ذهنم داشتی تعریف می‌کردی مرور می‌کردم، دیدم حالا اون بدشانسی سرمایه‌گذاری و اون اتفاقات رو بذاریم کنار، کلی همکاری‌های جالبی رو تو تجربه کردی، چه با برندهای درست حسابی، چه با افرادی که آدمای تاثیرگذار بودن، آدمای دغدغه‌مند بودن. وقتی از دور نگاه میکنی شاید غلط باشه ولی برداشت من اینطوریه که پیاده با اومدنش باعث زایش کلی حتی استارتاپ دیگه‌ای که توی حوزه شهری داشتن فعالیت میکردن شد. مثل بیدود بود دیگه، دوچرخه میذاشتش جای مختلف شهر. بیدود بود. خب نمیشه این ادعا داشت که این دلیل اصلیش بوده، ولی بدون شک بحث الهام بخشیدن خیلی چیزی بود که من خیلی متوجهش اتفاق شده بودم. یعنی چه به عنوان یک استارتاپ شهری، چه به عنوان اصلا یک زن جوان کارآفرین، این اعتماد به نفس رو به خیلی ها میداد که منم میتونم بکنم و این مثلا خیلی ارزشمند بود و هستش هنوز. آره جالب بود. یه چیز دیگه که پیاده داشت که میگم چون موضوع در صحبت اون خلق و خلاقیته سعی میکنم ببرمش به اون سمتی، ولی این خیلی توی بستر ایران، یعنی تجربه شخصی من تجربه روونی نبود باهاش. همون بحث این بود که یکم مقاومت خلاق بخوای باشی. واقعا توی اکوسیستم خیلی این موضوع هموار نبود، واقعا عادت نبود، پذیرفته شده نبود، فضای نبود که آدم ها خلاقیت بخوان داشته باشن. بیشتر دقیقاً داشتن بیزنس های موفق غربی رو پیاده سازی میکنن. من رو کپی نمیزنم چون بعضم بسیار اگر یک چیزی موفق شده به شدت ارزش خلق کرده و نیازش بوده، اون هم یک موفقیت در دل خودش. اصلا داریم در مورد دو چیز مختلف صحبت میکنیم، خلق و یا انجام یک کار بسیار مفید. ولی اگر بخوایم در مورد خلق صحبت کنیم، خب خیلی اون سالها این جنس فعالیت ها کمتر بودن. نمیدونم باعث شده بوده که بتونه الهام بخش باشه واسه کسایی که بخوان یکم مسیر خودشونو برن جلو، جسارتشو داشته باشن. تجربه ما نمیتونم بگم که ناموفق بود، نمیتونم بگم موفق بود. به هر حال ما اون کارهایی که بیشتر جز گیمیفیکیشن و اپ و یکم متفاوت بود که ستون فقرات مالیش هم محکم نبود، اونا به هر حال تا امروز موفق نشدن هنوز. ولی اون بخشای دیگهش که خیلی هم واسه همه دوست داشتنیه که اونم به خاطر همون خلق است، خلقی که از دل من و تمام همکارام، از پیاده چیه با تمام بچهای توی دفتر، چه تو مارکتینگ اون چه تو تکم، کاری که واقعا خیلی از دل و جونمون انجام دادیم،
یکی از دلایل دوست داشتن بودن پیاده همین، یعنی واقعا این اصطلاح که میگم اون چیزی که از دل در میاد به دل میشینه رو من عمیقاً در دوران پیاده تجربه کردم و دیدم تنها دلیلی که احساس میکنم من دوست داشتم بخاطر اینکه واقعا تیم ما هم خیلی عاشقانه داشت کار میکرد و عاشقانه یعنی خلق، یعنی چیزی که از قلب تو در میاد داره خلقش میکنی. آره من به عنوان یه شاهد اینی کامل اینو تجربه کردم و دیدم، حالا چه موقعی که دفتر میمدم چه بیرون رفتنامون و بچه‌ها رو دیدن و گپ و گفتا، کاملا احساس میکردم که مثل رفیق همه کنار هم، مثل خانواده دوست داشتن و با عشق برای شهر هر کاری که داشتن انجام میدادن. بیایم برگردیم به این که خب توی 26 ساله بدون هیچ تجربه‌ای اومدی پیاده رو راه انداختی، بارها مسیر رو تغییر دادی، تیمو کوچیک و بزرگ کردی، رسیدی به جایی که میشه ایستگاه دوم کارآفرینیت. چه تفاوتی پیدا کرده بودی توی فکر کنم 33-4 سالگی، 2 سال پیش بود دیگه این برند جدید رو؟ آره 99 نه 1400 بود، آره دیگه 2 سال پیش. آره 30 الان به زودی میشم 35 33. تو اون 7 سال چه چیزی به تو اضافه کرد پیاده؟ ببین یه چیزی که پیاده من اضافه کرد یا که یاد بگم چیزی پول در بیاره. خیلی به من اضافه کرد. یعنی اصلا انقدری موضوع گفته شد فلان من خب باشه اگه برنامه پول در بردن که بریم دقیقاً فلان بفروشیم پول در بیاریم. اگه داستان اینه و اتفاقا داشتم این موضوع فکر می‌کردم، یه طنزی که دنبال اون طنز به دنبال صحبت در مورد اون طنز، یه طنز این ماجرای برند ما هم همینه، یعنی تو چرا آدم فکر میکنن همش باید از طریق کار عجیب و غریب موفق بشن؟ میدونی خیلی کارها همین کشور همین شهر لازم داره که آدم میتونه از انجام دادنش اگه یکم تصورهاشون و مثلا باورهاشون رو این فرام کنن میتونن به راحتی در زمینه‌های مختلف چه درآمدزایی داشته باشن چه اصلا موفق شن. حالا این کار ما هم کاری بود که هیچ وقت کسی دور و بر من نمیرفت سراغش این که بخواد لباسی در واقع تولید کنه و بفروشه. توی ایرانی که انقدر این موضوع منفوره، این لباسی اصلا خارج از ایران باز خیلی جایگاه بهتری داره. لباس زیره بکنه اصلا تولیدم لامصب توی دور زمینه که باز منفوره. نمیدونم واقعا چرا. خب بابا این تولیدی و پوش اصلا نمیدونم کلا اگه بخوایم بگم از نظر کلاس خوبی نداره و اتفاقا اینش برای من جذاب بود که خب بریم یکم جابجاش کنیم ببینیم چیه چه خبره، شاید بشه اینو جالبش کرد برای حتی آدم‌ها. میگم هدف این نبود اونقدری بوده نیستم، ولی برام جالب بود که چرا باید اینجوری باشه. خب مشخص بود به خاطر اینکه بازار قدیمی بوده، یعنی راه و روش سنتی هنوز توش و با اون 7 سال پیاده تجربه ها و چیزایی که یاد گرفته بودم که من راه و روش کسب و کار استارتاپی بود که خب خیلی با یک کسب و کار سنتی فرق داره. من به نظرم اومد اون رو اگر پیاده سازی کنیم روی یه بازاری که اتفاقا سنتی و بازاری که از نظر درآمدزایی هم میتونه بازار خوبی باشه چه اتفاقی میفته. نمونه هایی هم ازش توی آمریکا دیده بودم، حالا چه برند های لباسی خیلی باز اخیراً، ولی برند های مثلا یه برندی که خیلی برای من همیشه جالب بوده برند آرایشی بودش در واقع که دقیقاً یه ستارتاپی بود که یه تولیدی میکردن، یه برندینگ بسیار قوی و جالب داشتن، یه کامیونیتی جذب کرده بودن، رو وبسایت میفروختن، پاپ آپ داشتن، دقیقاً یک مدل به اصطلاح بهش میگن دایرکت تو کانسومر که مثلا چند سالیه مثلا آره تعداد سالیه که باب شده توی بازار غرب و اون جالب بود، یعنی به دنبال اون بود، دیده بودم مثلشو میتونستم حدس بزنم چی. از اون طرف خب مشکل لباسی هم تو ایران مشخص بود برام که برای یک سری از در واقع تارگت مارکت ها میتونه چیز جالب و جذابی باشه. بنابراین از طرفی هم محصول فیزیکی، یعنی یکم اون انتزاعی بودن پیاده به شدت استارتاپ کانسپچوالی بود. یکی از دشواریاش و این پیوت های زیادش هم همین بود، یعنی ما می‌دیدیم یکم باید بیاریمش سطحشو در سطحی که قابل فهم باشه. واقعا توصیف این که پیادم چیکار میکنم خیلی کار سختی بود تا مدت. ما خیلی با تیم مارکتینگمون روی این موضوع کار میکردیم، اینکه تو بخوای توضیح بدی چه اپی چیه، مثلا چی میگه به تو، چرا باید همچین چیزی باشه. آره
و خب واسه همین یه جایی فکر می‌کنم ناخودآگاه دوست داشتم چیز خیلی ساده باشه. آقا ما این داریم تولید می‌کنیم، اینقدر هزینه‌اش بود، اینقدر داریم می‌فروشیمش. بیزنس مدلش خیلی صاف و ساده، بیزنس مدل پیاده داستان داشت، چه می‌دونم، میدونی، یعنی یه چیز به شدت دشواری بود. و بعد کایای سادگی خودش داره، تولید مشخصه. حالا تولیدم به شدت کار سختیه، ولی روند ملموس مشخص، بازار پرپتانسیل بود. من دنبال راه اندازی یک بیزنس بودم برای وجه اقتصادیش، از اون طرف تولید یک چیزی که باحال باشه و بعد بتونیم برندینگ روش بکنیم، بتونیم در واقع پکیجینگ روش بکنیم، بتونیم مارکتینگ روش بکنیم. اینا خیلی برام جالب بود و کارهای جذابی هم داری انجام میدی، یعنی خیلی مرزا رو به نظر من داری هول میدی، از اون چیزی که تا قبل این داشتیم تجربه میکردیم و میدیدیم میبریش جلوتر، چه حالا توی تولید محتوات، توی بسته‌بندیت، توی همه چی. و دقیقا یعنی یکی از کارهایی که ما تو کار خیلی هم در موردش صحبت میکنیم بحث همین استاندارده. یعنی ما تو ایران خیلی تواناییمون بیشتر از ایناست، ولی دلیل اینی که خیلیا چه بیزنس چه فرد بهش نمیرسن واقعا یه تنبلیه، یه اهمیت ندادنیه. اصلا ما رفتیم تو دلش فهمیدیم آقا جو اینجا تولید نوهاش هست، دستگاهاش هست، نباشه میتونی گیر بیاری، مواد اولیه هست نباشه میتونی گیر بیاری، دوخت خوب هست نباشه میتونی پیدا کنی، میتونی این کارا رو بکنی. ولی بحث اینه که از اون طرف مثلا ما رقیبامون رو بررسی میکنیم میبینیم چرا اینقدر مثلا به این شکله، مدل قدیمی هنوز، یا مثلا کیفیت استاندارد جهانی رو نداره. میدونیم خب بخوای انحصار بازاره، یه بیزنس قدیمی بوده، هیچ کی دیگه نمیاد رقابت کنه، اون انحصاری شده. مگه داشتیم چیزی؟ آره مثلا برندهای لباسی مردونه هست، زنونه هم هستش، ولی بیزنس های 30-40 سالن که خیلی دیگه عادت کردن به اون مدل و مشتری هم خیلی عادت کرده به اون. و قشنگ به قول تو این جابجایی استانداردها اینجا حالا برای من و تیممون من فکر می‌کنم به طور ناخودآگاه اهمیتش هم از این جنسه که ببینیم آقا اینجا میشه کار خوب کرد، میتونی اگر بخوای میتونی کار خوب کنی. یعنی واقعا این نوهاو تیمه که شانس ما از این بحث استارتاپی بودنش بود، یعنی بیایم با یک دید استارتاپی یه بیزنس سنتی در زمینه لباسی رو راه بندازیم. میتونی واقعا یکم، من نمیگم میتونی در حد بهترین برندهای جهان باشی، ولی میتونی از اینی که از خیلی بهتر باشی، خیلی بیشتر رقابت کنی. ببین مثلا تو داستانهای پشتیبانی و خدمات پس از فروش واقعا دیگه هیچ چیزی نیست، یعنی همش دست تو. اینجوری نیست که بگی تولیدیش نیست، موادش نیست، کارگرش نیست، اینش نیست، اونش نیست، همه چیز دست خودته، سیاست‌های خودته. خب تو راه بیا یکم با مشتری‌ها و خدمات بهتر بده و این چقدر یهویی مزیت رقابتی‌ها میتونه بشه. خب این استاندارد دیگه. عملاً فیدبک هایی که از مصرف کننده گرفتی چی بوده؟ در مورد ببین کلاً که فیدبک های ما خیلی مثبت بوده. طبیعتاً روی محصولاتمون خب ما خیلی ریزتر میشیم، فیدبک میگیریم که اگر باید اصلاح الگویی بکنیم، مثلا باید چیزی رو پیشرفت کنیم، اون جای خودش. یعنی مثلا همین داستان این که تو یه محصول MVP رو درست کنی بدی تو بازار و هی پیشرفتش کنی، خب یه موضوع استارتاپی. مثلا یادم اون اوایل ما خیلی برامون مهم بود که بحث کیفیت و استاندارد برامون مهم بود و توی سری اول تولیدمون به اون چیزی که می‌خواستیم نرسیدیم. و بعد از چه لحاظ کیفیتی که برای ما قابل فهم بازار اصلا میخواستش، اصلا چیزی نبود که متوجه شه. و ما داشتیم فکر می‌کردیم اینا رو مثلا بریم کنار خیابون بفروشیم بدون برند، ولی بعد یهو دیدیم که بابا خب اینا میشه بتا کردیم، محصولات بتان. خب بیا روشون، بیا خیلی کامیونیکیشن صادقانه داشته باش، بگو و بعد فیدبک بگیر و بعد سهیم کن مشتری تو این پروسه. خب این خیلی جالب بود. این همین کاریه که همه اپ‌ها دارن میکنن، چیز عجیبی تو دنیای استارتاپی نیست، ولی خب یهو توی دنیای تولید یه چیز متفاوتی میشه. کی میخوای گیمفیکیشن رو واردش کنی؟ فعلا نه واقعا. چون واقعا مشتاقم که ببینم چجوری چه نوع گیمفیکیشن دقیقاً. نمیدونم چجوری، برای همین دارم میگم کی میخوای، چون اون ذهنیتی که از تو شناخته و دیدم میدونم وقتی میاد سراغ به قول خودت کسب و کار سنتی میخواد اونا رو هم بیاره یه جوری واردش کنه، دخیلش کنه.
یعنی کسب و کارهای دیگر رو؟ نه، اون مایندستی که توی فهمیدم اون فضای قبلی از تو وجود داشته و دیده شده باید همراه دیگه. ببین خب موضوع خلقه، ولی تو در راستای خلق و پرابلم سالوینگ و اصلا دیزاین و اینا موضوع اصلی مسئله است و بعد مسئله رو درک میکنی، راه حل براش پیدا میکنی. این راه حل گیمفیکیشن باشه میکنی، ولی نمیتونی گیمفیکیشن رو به زور توی یه چیزی. نه من منظورم گیمفیکیشن خوراک پیاده بود. و یادت اون موقع ها اپای مثل سوارم، فورسکوئر، اونا خیلی داشتن این کار میکردن. کاملا یه چیزی بود که تو اون ژانر کار میکردن، لوکیشن چکین کنی و فلان کنی و در این زمینه نمره بدی. فکر کنم خلاقیتمون یه سمت دیگه باید بره. ولی کلا ما هدفمون این نیست. ما هدفمون اینه که کسب و کار را بندازیم، یعنی هدفمون این هست و اینکه بتونیم محصول خوب تولید کنیم، ازش زیاد بفروشیم، سهم بازار بگیریم، درآمد داشته باشیم، رشد کنیم. شاید بتونیم یه روزی صادر کنیم، میبینیم این مسیر رو. ولی اگر بتونیم توی این پروسه به خاطر عشق و علاقه خودمون، واقعا هدفی نداریم به کسی چیزی، اتفاقا حداقل برای من دیگه از جنس ثابت کردن و اینا، واقعا لذت شخصی که داریم میبری تو این پروسه، بتونیم استانداردها هم یکم بهتر بکنیم، خیلی جالب میشه. مثلا استانداردم یه منظورم این نیست که بگم مثلا اون بعد این بهتره، منظورم اینه که به طور مثال ما الان وبسایت هایی داریم مثل سازیتو. تو سازیتو رو میشناسی؟ وبساز خودش دیگه. آره، فروشگاه ساز دیگه. مثل شاپیفای. تا پارسال من یادم ماهی 300,000 تومان سابسکریپشنش بود و یه کاربری ادمین به شدت ساده ای داره. یعنی آدم با سواد صفر فنی و مثلا وب و اینا، آره باید بتونی لاگین کنی، مثلا کد بیاد فلان و این کارا بکنی، ولی دیگه هر کس همسن و سال ما تقریبا این کار میتونه بکنه. تو میتونی بری اونجا رو اجاره کنی، با این هزینه پرداخت کنی، فروشگاه خودتو واقعا اونجوری که تو خودت دوست داری بسازی و بیا آنلاین بفروشی. بعد مثلا یه سرویس هست مثل پادرو که لاجستیک پخش و پست و این چیزاست. تو میتونی مثلا روز به روز اونجا ثبت سفارش کنی، سفارشات که اومده تو سازی تو رو بسته بندی کنی و بعد اونجا میاد پادرو ازت میگه بفرستی به مشتریات. ما فکر کنم ممکنه بتونی اتومات هم بکنی دیگه، این دوتا رو میتونی برام وصل کنی. نمیتونم وصل کنی، ولی خب حتی بگیم که آره در حالتی اتومات باشن، یه کاری به هر حال همشون مسئله میکنن برام وصل بشن. منظورم اینه که خیلی راحت میتونی تو یه برندی رو بندازی و خیلی درست و اصولی بفروشی. حالا هست این که تو روی وبسایت باشی تا اینکه بخوای رو اینستاگرام بفروشی چیه؟ خطات پایین‌تر میاد. اگه تو مثلا سفارشت از یکی دو تا در روز بیشتره، خب چه شکلی میتونی از طریق دایرکت اینستاگرام بری کجا؟ تو اگه داری رو دایرکت اینستاگرام میفروشی، رو گوگل شیت هم داری کار نمی‌کنی دیگه، داری دستی مینویسی و بعد اونا رو میخوای زنگ بزنی و بعد خط بزنی. خب قطعاً این وسط کسای سفارشون دیر میرسه، نمیرسه، اشتباه میرسه. من نمیگم ما نداریم اینو، ولی زیر ساخت اینستاگرام برای فروش تعداد بالا نیست. یعنی واقعا خیلی نادر تو بخوای بفروشی اون برای تو که جوابه. و خب ما میدونیم تو اینستاگرام ایران به تعداد زیادی فروشگاه‌های هستن که دارن روی اینستاگرام میفروشن و مثلا من میشنم درآمدشون ماهانه میلیاردیه. بله. خب داره کار میکنه، اوکی، ولی خب میشه یکم استانداردها رو بهتر کرد دیگه. این تو که درآمد میلیاردی واقعا میتونی الان بیای و یه نیازش رو شاید احساس نمی‌کنه. نیازش احساس نمی‌کنه به خاطر کل چرخه اوکیه با همینی که هست. میدونی بحث اوکی بودن با اینی که هستش، بحث اینه که تو بپذیری که میخوای بری سفارش بذاری، بری تو اینستاگرام پیام بدی و بعد اون بهت 6 ساعت دیگه جواب بده و بعد تا پس 2 روز طول بکشه سفارشت کامل شه. انقدر با هم دیالوگ رفت و برگشتی داریم و بعد برات بفرسته یه چیزی با پیک بفرسته، بهت نگه پول پیک کن، نگه که پول پیک با توه، بعد بیاد بعد تو بفهمی پول پیک با توه و یه چیزی میاد توی کیسه پلاستیکی کنافی که اصلا نه برند روشه. بعدش هم مثلا میپوشیش، میبینی اصلا تنخورش درست نیست یا خراب میشه، بعد زنگ میزنی میگیم ببخشید فروخته شدن همینی که هست و ما نمیتونیم نه اینو واسهتون تعویض کنیم، نمیتونیم فلان کنیم. خب تو وقتی با این پروسه اوکی، اونم باهاش اوکی خواهد بود به عنوان فروشنده و بعد تو کلا قول میزنی که آقا این چقدر زندگیه. من فکر میکنم علتش اینه که اصلا دیده بلند مدت ندارن، یه 4 قدم جلوتر نمیبینن.
میگه الان داره جوابمو میده که بیام اینطوری رفتار کنم. مشتری هم هست. یعنی تو فکر میکنی مثلا مشتری دوست داره این مدلی باهاش برخورد بشه یا چون اکثریت پذیرفته دیگه؟ خب وقتی اکثریت اینطوریه تو که نمیتونی بگی که چرا میتونی مثلا یکی رو ریجکت کنی، 2 تا رو ریجکت کنی، برگردونی، نمیدونم فلان کنی، بعدش چی؟ ولی خب به هر حال اصولا بیزنس ها خودشون با نیاز بازار تطبیق میدن. یعنی اگر بفهمه که ارزش افزوده‌ای که ایجاد میکنه برای تو جالب نیستش، خب ایجادش نمیکنه. متوجه منظورم میشی؟ نفهمیدم. ببین هیچ بیزنسی نمیاد خودشو تکون بده اگر که مشتریش نخواد که تکون بخوره. واسه همین خب از یه طرف یعنی یه مرغ و تخم مرغه که اون داره یه خدماتی رو در یه حدی میده و اون داره میپذیره اون حدو و اون چون میپذیره اون حدو پس اونم خدماتو در همون حد میده دیگه. یه اتفاقای برای داره میفته این وسط. یعنی یه جای یا باید بیزنسه بیاد بگه که آقا من میخوام تغییر بدم اینو، که به قول تو میگه اگه مشتریم راضیه نمیکنم این کار رو، یعنی در همین حدی که میخواد چرا به خودم زحمت بیشتر در واقع اضافه کنم. یا مشتری است که داره فهم میکنه که اصلا همینا، یعنی کلا تجربه خرید به این صورته. نوعه برامون دیگه تمام اینا فضاها. آره درسته. یعنی مثل شاید از اون جنسه که مثلا تو ما هیچ وقت ایمیل رو تو ایران تجربه نکردیم ولی مثلا تلگرام، واتساپ و چت، سیستم‌های چت رو تجربه کردیم. جالبه. تو وقت آینده کایا رو چی میبینی؟ یه برند لایف استایل که حالا ما فعلا توی لباس زیر و لباس خواب داریم کار میکنیم ولی محدود نکردیم خودمون. یعنی اگر یک نوع محصولی حتی غیر پوشاک باشه و احساس کنیم که میتونیم ارزش ایجاد کنیم، تولید کنیم و میتونیم در واقع سهم از بازار بگیریم، میکنیم این کار رو. ولی فعلا چشم اندازمون بیشتر در زمینه پوشاک و لاونج ویر و ایناست. و میگم دوست داریم که بتونیم بعد از مثلا چند سال که به استانداردهایی که نیازه رسیده باشیم صادراتمون رو هم شروع کنیم، چون کلا توی منطقه هم حداقل مدل چیزی که ما داریم تولید میکنیم، حالا بازارهای مثلا جاهای مثل دبی یا ترکیه رقابتی ترن ولی خب خیلی کشورهای هم هستن، ارمنستان، گرجستان، من هنوز بررسی نکردم ولی جاهای کشور مثل عراق، پاکستان قطعا چالش‌های خودشون دارن ولی اصولاً مسائلی که اینجا تو بازار ایران هست اونا هم دارن تجربه میکنن. واسه همین دوست داریم که بتونیم صادرات هم انجام در واقع وارد بازار صادرات بشیم و همین. شرط میبندم خیلی ها این سوال ازت میپرسن چرا موندی؟ چرا نمیری؟ آره نه بار اول ازم پرسیده میشه. جدی میگی؟ جدی آدم شوخی میکنم. ببین خب واقعیت اینه که اینجا خونمه، من نه پاسپورت جایی دارم نه جای دیگه اصلا بیسی دارم و خب یه دورانی عملا نمیشه گفت اسمش مهاجرت نمیشه گفت چون من برای تحصیل رفتم ولی چون اون تجربه هم دارم و فکر می‌کنم خیلی از کسایی که الان مهاجرت کردن و تجربه هایی رو بعد چند سال به دست آوردن شاید با موافق باشن که حداقل بر من اینطوری بود که اون تجربه ها یکم برام دیدم رو نسبت به خارج از ایران زندگی کردن واقعی تر کرد و با چالش های زندگی خارج از ایران به ویژه دور بودن از اون حلقه امنت که خانواده و دوستاتن و یه ارتباطی با بچگیت داره برای من راحت نبود. یعنی مشکل زبان و دوست و اینا هم نداشتم واقعا ولی خب فکر نمیدونستم اما در تجربه فهمیدم که واقعا بودن در یه بستری که تو بهشون حس تعلق داری چقدر برای سلامتت و برای شکوفایی رشدت خوبه تا اینکه مثلا یه جایی که خیلی درگیر باشی. واقعا اهمیت داشت، یعنی تجربهش برام عمیق بود و خب میگم اون تجربه رو که دارم و یکم واقعی تره الان دیدم نسبت به رفتن از ایران اینطوریه که خب اگر دلیلی برای رفتن داری مثلا میخوای بری فلان جا فلان کار رو کنی یا میخوای بری فلان دانشگاه اینو بخونی یا میخوای بری با یک کسی اونجا کار کنی یا اصلا میخوای بری فلان کشور رو تجربه کنی، خب اون خیلی جالبه، مهاجرت خوبه ولی رفتن صرفا برای نبودن تو ایران
برام اصلا خوشحال کننده نیست اگه وقت بهش فکر میکنم. یعنی احساس میکنم که اسانس زندگیم رو میگیره. یعنی یه جایی باشی، هدف خاصی از بودنش، فقط میخوای یه جای دیگه نباشی و این خیلی جالب نیست برام شخصا. از طرفی هم واقعا هرچی بیشتر دارم میمونم ایران، خب آره واقعا چالش‌های بودن تو ایران زندگی هر سال داره سخت‌تر میشه. البته اینم واقعا به نظرم مهمه و یکم بی‌انصافی اگه جهانی موضوع نگاه نکنیم. از سال 2000 پیش کلا زندگی سخت شده تو جهان. یعنی الان با دوستام که خارج از ایران صحبت میکنم، هزینه‌های زندگی تقریبا توی خیلی از کشورهای غربی 2 برابر شده، در صورتی که درآمدها افزایش پیدا نکرده حداقل به همون اندازه و استاندارد زندگی اومده پایین. همون تجربه‌ای که ما توی چند سال گذشته اینجا داشتیم، الان آدم‌های دیگه هم تو جهان حداقل تو دنیای غرب دارن این تجربه رو به دست میارن و برای اونا هم خیلی سخت‌تر این تجربه، چون همیشه ثبات رو تجربه کردن. واقعا ما به این چیزا میرسه پوست کلفتر، یا حداقل میدونی یه چیزیه که بین دوباره مهاجر بودن و نبودن، تو وقتی تو بستر امن خودتی مسائل هم راحت تر. مثلا تو اگر یه مشکل مالی داشته باشی و پدر مادر نزدیکت باشن، به هر حال در شرایطی که ممکنه پدر مادر باشن که واقعا نتونن ساپورت کنن یا نخوان ساپورت کنن، ولی اگر طوری باشه که تو استقلال خودتو داری ولی جایی نیاز کمک باشه، ممکنه یه کسی اصلا دوست دایی میدونی یه مقداری پول به تو قرض بده، یه کاری کنه. خب خارج از ایران تو خیلی سخت‌تر میتونی اینا رو تجربه کنی، یا اصلا خونه نداری اجاره کنی، یه مدت میتونی خونه دوستت بمونی، باز دوباره راحت‌تر نیست این تجربه خارج از ایران. اون زندگی مالیه خیلی متفاوته. واسه همین من فکر میکنم که این عملاً بودن، یعنی همین دلیل این که نرفتم، یعنی بعد از این همه سال که اینجا بودم تجربه کردم، داشتم اینو گفتم که مشکلات کلاً جهانم خیلی سخت شده. آره زندگی تو ایرانم خیلی سخت شده، قطعاً از جاهای دیگه شاید سخت‌تر شده و نمیتونم بگم مهاجرت فکر نکردم، ولی از اون طرفم ریشه‌ای که اینجا داره برام رشد میکنه و چی میگن ریشه دووندن، اون رو هم دارم در اینا تجربه میکنم. یعنی چه از نظر دوباره ارتباطات دوستی، خانوادگی، اصلا سرمایه انسانیه که چیزی که اصلا از من هیچی نباید دست کمش بگیره. مثلا اگر تو یه آدمی هستی که فعالی و میخوای کار کنی، میخوای اتفاقهای مختلف رو تجربه بکنی، خب این ارتباطات انسانی خیلی مهمن. مثلا سرمایه انسانی، اینا خیلی چیز مهمیه. و بعد از اون طرف هم اصلا علاقه زیاد به خود این سرزمین، یعنی خاکش. واقعا اینا چیزایی که جدیدن خیلی بیشتر هم تجربهش میکنم. یعنی عاشق جنوبشم، عاشق شمالشم، دوست دارم بتونم همینجا باشم، دوست دارم بتونم اون زندگی که دلم میخواد داشته باشم رو اگر بتونم اینجا داشته باشم. حالا متوجه تمام محدودیت‌های اجتماعی آزادی هستم و الان هم اینجا نیستم که بگم تبلیغ دارم میکنم ایران خوبه و چه میدونم از اون چیزایی که مردم رو ممکنه یکم عصبانی بکنه. دارم کاملا از تجربه شخصی صحبت میکنم، با تجربه‌هایی که کلا داشتم و مدلی که هستم. برای من اینجا فضای رشد و شکوفایی بیشتری امروز داره تامین میکنه تا هر جای دیگه که بخوام بهش فکر کنم. ممکنه چند سال دیگه اینجوری نباشه، ممکنه چند سال دیگه به هر دلیلی یا خواسته یا ناخواسته توی ایران نباشم، ولی الان اینطوریه. یکم میدونی راستش رو بخوای، یکم این داستانه این که تو دلت بخواد فقط یعنی جرأت این داشته باشی که اون چیزایی که نرمه، مثلا نرم اینه که تو وقتی بچه‌ای میری دبستان 12 سال درس میخونی و میری دانشگاه، بعد کار میکنی، احتمالاً یک خانواده تشکیل میدی، بچه دار میشی، بازنشسته. این نرم طراحی شده است و اینکه تو از این خارج از این نرمه بخوای بیای بیرون، اصولا خب یه زیر سوال بردنی میخوای، حالا همون دیوانگی، جرأتی، هر چیزی. اینو میتونم انجام بدم و مشکل ندارم با این که مثلا اگه الان همه دارن تجربه میکنم، من یه حس مثلا اینکه نکنه من از دست بدمی داشته باشم، یا مثلا یا حتی حس عقب موندن از بقیه و اون فضا. آره و واقعا بله، به خاطر این هست بخشش که یه مدتی ایران نبودم، ولی اون موضوع 10 سال پیش، من 10 سال تقریبا ایرانم و خب
الان خیلی فاصله گرفتم از اون تجربه‌ای که توی سن ابتدای 20 سالگیم داشتم. نه واقعا این حس عقب موندن اینا رو ندارم. تنها چیزی که برام مهمه که اتفاق نیفته که خیلی هم ناراحت کننده است، نمیشه گفت واقعا چشم‌انداز روشنه، این که ما از تکنولوژی عقب بمونیم. مثلا ما نتونیم از دیوایس های مثلا همین که الان آیفون ها دیگه دارن، من نمیتونی آیفون 13 14 یا 15 داشته باشی، یا اینکه مثلا این هدست های AR یا تولز های AI که میاد که تو در واقع خب حتی از نظر قیمت هم که میخوای بخریش. یادم پارسال یه چیزی یا هم نیست اپل فکر کنم ریلیز کرده بود که خیلی جالب بود. اناس کرد فقط. آره دقیقاً. خب اون خیلی جالب. من دوستم تو دنیایی که داره اینو تجربه میکنه منم این تجربه رو داشته باشم. $3,500 $3,500 برای اون دیوایس خارج از ایران. البته الان همه چی وضعیت بد شده تو جمع، ولی اونقدری پول نیست که من و تو نتونیم بریم. ولی اون پوله الان توی ایران میشه مثلا 175 میلیون تومان. خب اون خیلی اسکیلش متفاوت میشه. یا اصلا اینجا نیست، کار نمیکنه، فیلتر اپاش نمیده. اینا خیلی ناراحت کننده است و امیدوارم امکانشو داشته باشم که بتونم سفرهایی داشته باشم که اینا رو تجربه کنم. یعنی احساس میکنم این چیزا مهمن برای من. اگه بتونم تعمیرشون کنم اینجا خوشحالم. بعد تو صحبتت یه چیز جالب بگم. منم برای خودم یه خط قرمز گذاشتم، گفتم اگر یه روزی اینترنت نداشته باشیم من مهاجرت میکنم. چون فکر میکنم دیگه اون جزیره‌ای که داریم الان تجربه میکنیم کاملا میشه جزیره. یعنی تنها مسیر ارتباطی هم ببندم. آدمایی که این همه با خواسته و با علاقه و با جون و دل وایسادن دارن کمک میکنن بسازن، اینا هم ممکنه رها کنن برن. ببین آره، به خاطر اینکه به هر حال ما الان دیگه دنیای جوریه که ما خیلی وصلیم و این اصلا دیگه تجربه‌ای که نسل ما و نسل‌های بعدام میکنن، اینکه تو از به دنیا وصل نباشی شوخیه. اینکه تو مثلا از طریق چه میدونم مجله و کتاب و CD و فیلم به چند ماه گذشته بخوای اطلاعات برسه اصلا شوخیه. واسه همین منم احساس میکنم مشخصا اینکه از دلایلی که هنوز میتونم اینجا باشم اون بحث اینترنته. حالا من آستانه تمام اینترنتم تازه خیلی بالاست، مثلا با سرعت پایین کار میکنم، کار عجیب غریبی با اینترنت نمیکنم که بگم مثلا مثلا من معتادش هم نیستم، ولی خب میتونم تصور کنم که اگه من اتفاق بیفته واسه من هم خط قرمزه. ولی ببین واقعیت اینه که دوباره باز نمیام مهاجرت کنم برم کانادا واقعا. یعنی مثلا سعی میکنم باز یه چیزی که آقا مثلا یکم به اقلیم من بخوره. یعنی واقعا یه جای سرد این همه تاریک و اینا. خب تو توی خاورمیانه به دنیا اومدی با این همه آفتاب و خشکی و اینا، تو چه شکلی میتونی یه جا دیگه بدنت کار کنه؟ واقعا من اعتقاد دارم به این چیزا و اصلا حس نمی کنم که میتونم توش خوشحال باشم. اصلا اینکه آفتابو نمیبینی به اون اندازه‌ای که باید، خب اینا به قول یکی دوستان دیگه علم دیگه، ویتامین دیت میاد پایین، خب اصلا مودت به هم میریزه، چجوری میخوای زندگی رو کار کنی؟ واسه همین آره فعلا اینطوره. و یه چیز دیگه هم هستش، واقعا تلاش میکنم اینجا اون زندگی که میخوام رو تا اونجایی که میشه تلاش میکنم بسازم. یعنی سعی میکنم اون ذهنیت قربونی بودن و حالا نمیشه و فلان اینا رو نداشته باشم. میفهمم که واقعا یکم بعضی جا شاید غیر واقعی باشه، ولی تلاشمو میکنم، سعی میکنم اون واقعیتی که میخوام رو به وجود بیارم. مثلا همین ما توی چند سال گذشته تماممون تجربه های اقتصادی داشتیم، استانداردهای زندگیمون جابجا شده. خب این برای من یه راه حلی که یکی از راه حلایی که میبینم که با این موضوع کنار بیام اینه که خب درآمدتو بیشتر بکن. یعنی برو یه کاری بکن که زیاد پول در بیاری. اگر نمیخوای که استاندارد جابجا بشه، اگرم اوکی که جابجا بشه، اگرم راه حلت اینه که از ایران بری، خب خیلی به نظر من از جابجایی استاندارد تفاوتی ایجاد نمیکنه البته. و آره خلاصه این که زندگی خودتو بتونی درست کنی، باز احساس میکنم تو ایران یه مقدار نمیدونم شاید جای مانور بیشتر باشه. واقعا خیلی طبیعت داره، خیلی جا تو میتونی زندگی کنی تهران نباشی. من به این موضوع هم فکر میکنم، حتی اینکه مثلا با یه تعدادی از دوستان بتونم یه جای دیگه ای و یه مدت زندگی کنیم، چون دوباره تو جنگل های شمال توی جنوبه، ولی اون چیزی که از زندگی میخوای شاید بتونی همینجا هم به وجود بیاری. و تا زمانی که برام باشه هستم، به نظرم هنوز اصلا تموم نشد.
این گشت و گذار و جنوب و شمال و شرق و غرب رفتن دیدن چه تأثیری توی مدل فکر کردن و مدل خلق کردنت داشته؟ اصلا از طبیعت الهام میگیری؟ ببین از طبیعت که 100% آره، ولی حالا اونم میتونیم در موردش صحبت کنیم. ولی تأثیری واقعیت اینه که خب من به خاطر اینکه یه کسی یه حرف خیلی جالبی بهم به بار زد، یه آقاییه که سنشون هم مثلا در واقع سنش زیادتر از من خیلی، و بهم گفت تو مملکت خودت بیگانه ای، و واقعا این درسته. یعنی تو وقتی که یه سری آدما هستن تو ایران به دلایلی با فرهنگ غربی بزرگ شدن، من با این تجربه رو داشتم و خب واقعا خیلی چیزا رو نمیدونم در مورد ایران، چه از نظر تاریخچه هنرش باشه، معماریش باشه، اینا تا چیزایی که به رشته من نزدیکه، یا مثلا ادبیاتش باشه، اصلا تاریخ سیاسیش باشه، تاریخ اجتماعیش باشه، خیلی چیزا رو نمیدونم، جغرافیاییش باشه. واسه همین تمام این گشت و گذار فکر می‌کنم یکم بیشتر داره متوجه می‌کنه خب تو چه بستری داری زندگی می‌کنی برای یک خلق با مسئولیت تر یا یک خلق فکر شده تر. ممکنه فرقی هم نکنه ولی آگاهی بیشتر دیگه برای تو، هرچی اطلاعاتت بیشتر باشه کارت درست‌تر میتونی انجام بدی. اصلا یکی از چیزایی که منجر به خلاقیت میشه یک اندوخته از اطلاعات، یعنی اون ذهنی که در موردش صحبت کردیم که عمل حالا یه سیم کشی داره که کانکشن ها رو داره یه جور دیگه برقرار میکنه، اون ذهنه اگه هیچ اطلاعاتی توش نباشه، اینم دوباره تو این چند روز تو همین ریسرچ هایی که داشتم میکردم در اومد، مثلا همین خانوم هم داشت به این موضوع اشاره میکرد که تو هرچی اطلاعات بیشتری داشته باشی، اون موقعی که در واقع داره خلاقیت اتفاق میفته، خب تو اطلاعات بیشتری داری که بتونی من اطلاعات از چه جنسی؟ مرتبط با موضوع یا نه اصلا نامرتبط؟ مثلا همین چیزی که تو میگی از طبیعت الهام میگیری. مثلا من یکی از جالب ترین چیزا در مورد طبیعت برام الگوهای طبیعته. مثلا اینکه پترن‌های تکرار شونده. مثلا یکی از پترن‌های جالبی که به نظرم یکی از وجود داره اینه که همین بحث گرانش و اینکه همه چیز به هم وصل میشه، یعنی میاد کنار هم و اگر ماده های این اتفاق براشون نیفته، جرم ها عملا میرن و توی کهکشان گم میشن، حداقل تا به اندازه‌ای که ما سوادش رو داریم. ممکن برن توی دارک ماتر، نمیدونم اتفاقای دیگه براشون بیفته، ولی وقتی که جرم به هم به واسطه گرانش جمع میشه، مثلا یه کره زمین به وجود میاد، ماه به وجود، منظومه شمسی به وجود میاد. بنابراین یک قدرتی هست در کنار هم بودن چیزهایی که میتونن به هم وصل شن. اصلا خود انسان هم، حالا این طبیعت نیست الزاماً، بحث مدل مرتبط با گونه انسان و البته اجتماعی که به نوعی طبیعیه، انسان هم قدرتش در با هم بودنش، صحبت کردنش و کار تیمی بودنش بوده دیگه. واسه همین این خب یه الهام خیلی جالبه که تو متوجه میشی که، و خیلی هم احتمالاً زیاد شنیدی که میگن اون چیزهایی که با قانون طبیعت هماهنگه جاری ترن تا اون چیزهایی که ضد قانون طبیعتن سخت‌تر میتونن پایدار و جاری باشن. خب تو مثلا میخوای یک اتفاقی رو رقم بزنی، این پترنا رو اگر بدونی راحت‌تر میتونی در اون لحظه یه تصمیمی بگیری یا یک چیزی رو به وجود بیاری، اصلا این خلاقیتی به ذهنت برسه که حالا بر اساس دیتایی که اصلا خیلی رندومه. و این اتفاقا رندوم بودن دیتا دوباره باز احساس میکنم، فکر میکنم، مطمئن نیستم اینو، من فکر میکنم کمک میکنه به خلاقیت بیشتر، دوباره به خاطر همون پترن طبیعت، دایورسیتی توی طبیعت، توی منظومه شمسی، توی خود کره زمین از نظر گونه، یکی از چیزایی بوده که همیشه طبیعت دوستش به وجودش بیاره، یعنی تنوع گونه، و در این تنوع هی خلق بیشتر به وجود اومده، یعنی عملا فرصت بیشتر واسه آزمون و خطای همه چیز، از سیستم تا یک گونه همه چیز به وجود اومده. واسه همین دوباره یک خوبی هست در تنوع، به تو امکان خلق بیشتر میده. مثلا اطلاعات رندوم ممکنه فکر کنی هیچ ربطی مثلا به فلان رشته ندارم، ولی در اون ذهن خلاق خیلی اینا به هم از همه چیز میگیرن، تاثیر میگیرن.
تو کاری داری میکنی توی این حوزه برای اینکه اطلاعات رندوم جدیدی رو تجربه کنی؟ ولی هدفمند نه، ولی واقعا سر کنجکاوی خیلی. من از بچگی همیشه عاشق این چیزای رندوم بخونم، یعنی چه کتاب، اصلا خیلی عاشق اطلاعات رندومم و برام اینطوری نیست که بگم این موضوع جالب نیست نرم سراغش. مثلا الان این روزا خیلی جذب نوروساینس شدم، پارسال یه داستانای دیگه بود، چه می‌دونم سال پیش استروفیزیک بود، اینا چیزایی که اصلا به من ربطی نداره دیگه. سر کنجکاوی خودت میری دنبال میکنی ببینی کجا میبره تو رو و میتونی یاد بگیری. یعنی انقدر محتوا هست که تو میتونی خیلی از این چیزا رو یاد بگیری آنلاین. آره اون که در شکی نیستش، انقدر دانسته ها زیاده که هر چقدر هم تبدیلشون کنی به دانسته بازم کمن. آره فکر میکنم یه بخشی باید تو خودت آمادگی پذیرش اینو داشته باشی که هیچی بلد نیستی، که اشتیاق یادگیری رو داشته باشی. بیایم حالا از یه زاویه دیگه به مسئله نگاه کنیم. چه چیزهای دیگه‌ای داری برای شخص خودت که کمکت میکنه تا خلاق‌تر بشی، یا وقتی که داری میری سمت این که اون دیوانگی رو به خرج بدی بتونی برچسب بزنی بگی این ایده، این موضوع، این مسئله، این راه حله کیفیتش از این یکی بالاتره؟ کیفیت بالاتر در زمان مشخص میشه. مثلا یه چیزی که در مورد خلاقیت میگن اینکه تو بشینی، اون ذهن اون انسان خلاق اون نیست که ایده خلاق داره صرفا، اونیه که توانایی اجراش رو هم داره. و خب اون من فکر میکنم بالاتر بودنه اصلا اینجوری توصیف میشه خلاقیت. اون ایده‌ای که برای بار اول داره مطرح میشه، یا ایده میتونه قدیمی باشه، نوع ارائهش یعنی یک تفاوتی واسه یک اولینی درش وجود داره و کاربردیه توی جامعه، توی بستر جهان به درد میخوره. این که به درد نخوره به درد نمیخوره، از اسمش خیلی واضحه. آره واسه همینه که کیفیت رو فهم میکنم واقعا بعد از خلق تو خیلی موقع متوجهش میشی. خب بیا اینطوری نگاه کن که برای یه موضوعی تو به 2 تا ایده میرسی، کدومو انتخاب میکنی؟ چجوری انتخاب میکنی؟ حالا کیفیت رو بنداز کنار، ولی بالاخره بر خودت یه KPI داری تو ذهنت دیگه. خب خیلی چیزای مختلفه. مثلا خب اگه توی زمینه بیزنس و کار و پروژه اینطوری باشه، قطعاً یه وجهش مشورت با تیم، دیدگاه آدمای مختلف رو شنیدن. خیلی چیزیه که من در سنین کارم ارزشش رو متوجه شدم. یعنی شاید وقتی که جوان‌تر بودم خیلی کمتر، بیشتر دوست داشتم که خلق کنم با تیم و اینکه مثلا حالا بشنم از این نفر مشاوره بگیرم اونقدر برام جالب نبود. ولی الان متوجه ارزشش شدم. یعنی ارزشمندیش اولا خیلی سختی‌ها رو استکم می‌کنه، سختی‌هایی که قبلا در موردش صحبت کردیم و خیلی هاشون ضرورتی وجود نداره که اصلا باشن. یه بخشش اونه. خب مثلا چیزایی مثل A/B تست هستش. واقعا فکر می‌کنم در یک بستر منطقی تسته که تو یعنی یه شبکه انسانی هم فکر یا کسایی که نظرشون میتونه سازنده باشه رو دور خودت داری که باهاشون مشورت میکنی، در کنارش به A/B تست و آزمون و خطایی که واقعی بری اون موضوع رو تست کنی هم داری. آره، ولی در کنارش من به شدت آدم غریزی هستم. یعنی بعضی چیزا رو ممکنه پوش کنم، یعنی میدونم که این احتمالاً کار میکنه و پوشش میکنم، ولی دوباره در بستر اون اتفاق است. حالا تو کارت، یعنی مشتریت، تیمت، هر چیزی، تو در بستر بازخورد میتونی متوجه شی. ولی خب میگم تجربه‌های زیادی داشتم که پروسه سیستماتیکی نبوده واسه رسیدن به ایده، به شدت همون دقیقاً کریتیو و غریزی بوده، ولی کار کرده، میتونسته کار کنه. یعنی من فکر میکنم خیلی تشخیص بین این که تو بتونی کی روی غریزت حساب کنی و کی نکنی هم خیلی مهمیه. چون مثلا دوباره خودم تجربهش داشتم که اگر خیلی غریزی بخوای کار کنی خیلی میتونه اشتباه باشه. خیلی موقع ها اصلا چرخو از اول اختراع کردنه که دوباره خیلی موقع لازم نیست این اتفاق بیفته.
اگر از اون طرف خیلی منطقی بخوای کار کنی، یک چیز خاصی که میتونی تو خلق کنی و داری از بین میبری. پس یه بالانسی بین این دوتا. عملا یه هنر اینه که تو اون تصمیمه که داری در موردش صحبت میکنی یه بالانسی داشته باشی، کجا بتونی اعتماد کنی، کجا نیاز داشته باشی اطلاعات بیشتر داشته باشی، کجا باید یهویی انجام بدی. یعنی چون خیلی موقع بحث فرصت اینه که تو تایم نداری که خیلی فکر کنی، باید سریع اون تصمیم رو بگیری. حالا به یه ایده خلاقانه به سادگی اینه که یه بحران کاری به وجود اومد چیکارش کنیم الان، تا اینکه حالا مثلا یه چیزی رو چرنگی کنیم یا چه مدلی درست کنیم یا اینو این کاری بکنیم یا نکنیم. بعض وقتا تصمیم نمیتونی برش گردونی. میگم یه بالانسی بین این دوتاست که بتونی ببینی تعادلش کجاست. چک لیست ذهنی داری براش؟ ببین میگم دوباره تو بسترهای بیزنس اینا یاد گرفتم که آره کاملا یه چک لیستی هست که میگذره از یه سری بیشتر از هر چیزی پرسه‌های فیدبک گرفتن و آروم‌تر جلو رفتن و از اتفاقای یهویی اجتناب نکردن و ریز ریز انجامش دادن. ولی توی اتفاقهای یکم زندگی شخصی ترم نه، یک مقدار بی‌پرواترم راست رو بخوای توی اینجور تصمیم‌ها. مثلا من آدم ایمپالسیوی میتونم باشم، یهویی تصمیم بگیرم، سعی میکنم کمتر این کارو کنم، بعضی جا ول میدم، بعضی جا مثلا سعی میکنم منطقی تر برخورد بکنم. و اینا واقعا چکلیستی ندارم. اینکه چه شکلی خلاق تر باشه، خب اصولا فضای امنم توی خونه، جایی که مثلا اگه کارهای سخت داشته باشم یا یه کاری از جنس اتفاقا خلاقیت داشته باشم تو خونه انجامش میدم. تو دفتر خیلی سختمه واقعا، مثلا باید لباس راحت بپوشی، مثلا من برام خیلی 4 زانو نشستن راحت تره تا اینکه پشت میز بشینی مثلا خلاق باشی. خونه خیلی جای خوبیه واسه یکم راحت و بی‌پروا بودن. و اینکه بتونی زمان خاصی یا فرقی نداره، صبح قبلا ظهر خیلی شب. بیشتر آدم شبی بودم، الان خیلی اتفاق عوض شده زمانم، مثلا خیلی صبح بیشتر فعالم و کار میکنم و زود میخوابم. چند وقت زود میخوابی؟ از وقتی که ساعت‌ها رو عوض نکردم. خیلی هم باحال بود. یعنی فاجعه خودش رو داشته قطعا، ولی این موضوع برای من خیلی یعنی جالب شد. صبح زود پا میشدم کاملا خواسته، یعنی کاملا اوکی بودم با این داستان و شبا هم زود میخوابیدم دیگه، مثلا 10 میخوام خیلی موقع. چه چیزی داشتش که به نظرت خلاق‌ترت که؟ خلاق‌تر نکرد، میگم تایم خوابم رو عوض کرد. خب تایمر رو عوض کردش، یه خروجی بالاخره باید داشته باشه دیگه. ببین کلا روتین زندگیم سلامت حال خودم خیلی بهتر شده، یعنی اصلا که صبح پا میشم میزان انرژی تو اون کیفیت خود خوابه و اینا عوض شده. یعنی صبح میتونم دیگه ورزش کنم، صبح مدیتیت میکنم. مثلا من قبلا اینطوری بودم صبح پا میشم یه رو بعد از در خونه بیرون، خب تو اصلا با یه اصلا آمادگی حضور در جهان نداری، یعنی کامل موتور روشن نشده. کامل موتور روشن نشده. بعد صاف میرفتی پیش تیم؟ نه اتفاقا کاش صاف میرفتم پیش تیم. تو راه تا برسیم اونجا 1001 ماجرا به وجود میاد که تو مثلا چیزی که بتونی دعوا کنی با هم به اون. مثلا این آدمی هستم که یکی تو راننده یه کاری کنه بیخیال نیستم، سعی میکنم یه کانورسیشن داشتم، دیالوگ برقرار کنم خلاصه. بی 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 تصور کنم و واقعا فرصت‌های زیادی واسه اینکه تو راه داغون شه مغزت. و خب مهم، یعنی به هر حال توصیه میکنم 1-2 ساعت اول که پا میشی سعی کنی یکم فضای خود داشته باشی، اینکه بخوای بمباران شی با اتفاقای بعد اصلا یکم پرتت میکنه مودتو تو روز. آره جالب بوده، یه 6 ماه جالب بوده. خیلی جالبه. دیگه چه چیزی داری؟ دیگه چی میخوای؟ میخوام بدونم تو روتینات چه کارایی میکنی برای اینکه آدمی باشی که راه حل بهتر تولید کنی، راه حل‌های بهتری رو بدی. ببین تجربه من اینطوری بوده که خب اون غریزه و خلاقیت اینا هستش، یعنی تا وقتی که احتمالا مغزم کار کنه و سالم باشه وجود داره، ولی بیشتر یاد گرفتم چه شکلی ازش استفاده کنم و چه شکلی باهاش کار کنم.
واسه همین تصمیم‌های بهتر، چون در حال فضای کار من توی سالهای گذشته کارآفرینی بود و کارآفرینی یه مقدار زیادی مسئولیت میاره واسه اون کسی که داره کار رو انجام میده و میبره جلو. آدم مسئولیت پذیری هم هستن، بنابراین خیلی جاها تو باید ریسکتو مدیریت بکنین که داری، چون برای خودت فقط داری تصمیم نمیگیری، چه از نظر شراکت، چه از نظر تیم، چه از نظر مشتری ها، همه اینا. توی این فضا من یاد گرفتم به نوعی اون ایده و اون مسیر رو جلو بردن و هیجان و اینا رو نمیگم کنترل کنم، بشناسمش، بتونم باش بیشتر برقصم. ولی یعنی افسار ذهنه رو یاد گرفتی چطوری تو دست خودت نگه داری؟ به نوعی آره میشه اینو گفت افسار، حالا میشه بهتر دقیق‌تر شاید تصمیم گیری، ایده پردازی و بخوای در خروجی که داری میدی در راستای اون کاری که داری میکنی. آره دقیقا که از طریق شناخت خودم بوده دیگه و تو این شناخت خب با خیلی چیزای تاریک آشنا میشی، با خیلی چیزای خوب و جالب آشنا میشی. یه مسیریه که بعضا خیلی برگشت نداره. تو وقتی وارد پروسه‌های شناخت میشی، چه از تراپیه، چه مثلا کار با بدنه، کلاس تئوریه، من خیلی چیزهای مختلفی مثلا دیسیپلین‌های مختلفی رو تو زمین شناخت خودم تجربه کردم. مسیر واقعا چیز جالبیه و یه چیزی داره، یعنی میگم یه شبیه دالونیه، چون برای خیلی سخت، یعنی سخته کلا که تو بری با خودت آشنا شی، اصولا یه چیزی که مقاومت میخواد. ولی توی این پروسه خب تو آشنا میشی و قاعدتا باید بتونی بهتر از اون تواناییات استفاده کنی، ضعفتو بشناسی و قوتو بشناسی و اصولا آخرش اینه که تو خب یاد بگی با قدرتت کار کنی دیگه. یعنی اون چیزی که قدرت توئه بشناسیش، بهش اعتماد کنی، خیلی مهمه، بپذیریش و بخوای با خودت حملش بکنی همه جا. یعنی نه اینکه اجازه بدی جامعه دیکته کنه به تو. من خیلی تو این چند سال گذشته زندگیم بین دیکته جامعه و اون چیزی که فکر می‌کردم دوست دارم انجام بدم خیلی چالش‌هایی داشتم و خب شناخت خودم بهم کمک کرده که بتونم اون جایی که درست بتونم در واقع دفاع کنم از اون اتفاقی که فکر می‌کنم باید انجام بشه و در این حال تشخیص بدم چه چیزی برای این شرایط خوب نیست. خب این وزوز و نویز بیرونی که داری میگی یه قدرتی هم میخواد برای اینکه بتونی تو فیلترش کنی، برای اینکه بتونی ذهنن رو بگی که نشنو، تمرکز رو بذار روی خواسته خودت، ببین تو اینی، کاری نداشته باش بقیه چی میگن. چطوری به این قدرت رسیدی که بتونی اونو فیلتر کنی؟ ببین شناخت خودته. تو وقتی که من نمیگم الان در بهترین شرایطم، تو مسیرم دیگه، به هر حال داستانش اینه که مثلا تو وقتی به خودت مطمئن باشی، وقتی که نمیدونم اطمینانم از چی بگم، یه فرقی هست بین اعتماد به نفس و عزت نفس. و اعتماد به نفس خب خیلی بهش میگن ایگو، یعنی اینکه تو به خاطر ضعف‌های خودت، یعنی به خاطر اون جاهایی که آسیب پذیر بودی، یاد گرفتی دیوارهایی رو بکشی دور خودت که خیلی موقع‌ها اصلا تبدیل به این شده که تو یه آدم خیلی با اعتماد به نفس، مثلا فرض کن نارسیسیست میشی و در کنارش اون آدم نارسیسیست خیلی شکننده است، اصلا نمیتونه فیدبک منفی بگیره، اصلا دنیاش میشکنه وقتی که احساس کنه یه کار اشتباهی کرده. اون در واقع اعتماد به نفس است، اون ایگو است. تا اگر تو اون شرایط باشی اصلا نمیتونی فیدبک ها رو درست گوش کنی، یعنی گیج میشی توشون، یا یکی یه چیزی بهت میگه 2 روز میری، بعد تصمیم میگیری که حالا که اینطور من کلا دیگه گوش نمیدم. ریز فهمیدن این که اصلا تو چی بپذیری ضعفاتو و دوست داشته باشی ضعفاتو، دوست داشته باشی قدرتتو، به تو عزت نفس میده و بعد تو خیلی راحت‌تر و ریلکس‌تر من فکر میکنم بتونی بشینی جلوی به قول تو حالا نویزه. البته نویزه به نظر من خیلی مهمه، خیلی جاهاش مهمه که بتونی بشنویش و بتونی بشنوی و گوشش بدی، چون آدم ها نمیتونن تنهایی زندگی رو ببرن جلو، فکر کنن خودشون دیگه بهترین شرایطی هن که هستن. یعنی حتی آدمای خیلی بزرگم تو تاریخ واقعا کسایی داشتن که با هم کار میکنن، مشورت میکنن، اصلا یاد میگرفتن، حالا هم کلاسی بودن،
تو ساینتیفیک کامیونیتی بودن، چه میدونم رقیب بودن، ولی تنهایی واقعا به هر حال آستانه توانت کم میشه. اصلا قدرت انسان در با هم بودنه. واسه همین مهمه نویزا رو گوش کنی، ولی مهم اینه که بدونی کدوم باید بگیری کدوم نباید بگیری. من برای همین اسمشو میذارم فیلتر کردن. از اون آرامش و عزت نفس میتونه بیاد. یعنی برای من الان مثلا اگر این شرایط الانم داشتم و برام واضح بود که پیاده چیه، خب خیلی شاید راحت‌تر میتونستم بگم آقا پیاده برنامه‌اش اینه، پیاده مثلا قرار نیست یه پروژه اسکیلبل اقتصادی باشه، یا این نیاز رو نمیدیدم که تا یکی نقد میکرد که اسکیلبل نیست بریم اسکیلبلش کنیم. میدونی اون موضوعه که تو چشمت یه جورایی هم به تایید بیرونه. یعنی این خیلی واجبه در مورد بحث در واقع که توی مسیر تو چیز کنی. اگه چشمت به تایید بیرون باشه خیلی موقع مسیر تو میتونه اشتباه بری، ولی اگر یکم یعنی این تاییده رو از درون خودت بتونی بگیری و بتونی بر اون اساس برنامه تو حدوداً بچینی، حدودیه که خیلی راحت‌تر به نظر من میتونی اون چیزی که تو ذهنته یا اون چیزی که بقیه نمیبینن و میبینی و ببری جلو و در حالت سلامتی این کار رو بکنی، نه در حالتی که نشه پدر در پدر تو رو در بیاره، پدر همه رو در بیاره و این داستان. خیلی جالبه. بریم سراغ جمع‌بندی. چیزی که من برداشت کردم از صحبتات این بود که هر کدوم از ما برای اینکه بتونیم خلاق‌ترین حالت ممکن خودمون بشیم نیاز داریم اون جنون و دیوانگی که توی تک تکمون وجود داره رو اول از همه بغل کنیم، بعد بپذیریم و باهاش ادامه بدیم. توی این مسیر هر چقدر خودمون رو بیشتر و بهتر بشناسیم، نقطه های قوتمون رو بدونیم، ضعفامون رو ببینیم، متوجه میشیم که چی میخوایم و اون چیزی که میخوایم رو چطوری بسازیم، چطوری خلق کنیم، چطوری به دستش بیاریم. در مورد این صحبت کردی که اگر بیای این شناخته رو ببری بالا با نگاه کردن بهش، متوجه میشی سیستمای کار کردنت هم چطوریه. حالا برای شخص تو این مدلی بوده که از یه شبکه انسانی که بهشون اعتماد داشتی کمک میگرفتی، میومدی برای اینکه ایده‌های خودت رو بسنجی آزمون و خطا باشون انجام میدادی، دسته‌بندیشون میکردی و بعد میرفتی سمت اجرایی کردنش. در کل بخوایم بگیم تو خلاقیت رو یک ابزاری داری میبینی از درون که با توجه به نیازهای خودت، با توجه به شناختی که از خودت داری میتونی افسارش رو بکشی برای اینکه یک چیز تازه‌ای رو خلق کنی، یک نیازی رو برطرف کنی و یک تأثیری رو بگذاری. به اینها آیا چیزی میخوای اضافه کنی که من نگفتم؟ ببین نه خیلی درست گفتی. یعنی عملا حالا ما داریم در مورد خلاقیت صحبت میکنیم، ولی خب به یه اندازه آگاهی حول انسان و شخصیتش تو جهان به یه اندازه رسیده که خیلی صحبتش میشه این روزا که اون چیزی که تو رو خاص میکنه رو در واقع پیدا کن، بغل کن. خیلی موقع آره از درد تو اون میاد، یعنی از پینت. خیلی میگن که اون جایی که برای تو دردناکه یا اون چیزی که پین توه دقیقاً قدرتت هم زیر همون قائم شده. حالا برای یه کسی یه ذهن خلاقیه که میتونه یک ذهن دیوانه هم باشه، واسه یکی اصلا مثلا فلجه، فرض کن از نخاع یعنی از گردن پایین فلجه، و ما دیدیم مثال‌های زیادی که همون اون باعث شده که یک چیز دیگه در یک راستای دیگه بتونه چقدر شکوفایی در اون شخص به وجود بیاره. و این به نظر من خیلی مهمه در رابطه با بحث خلاق. من برام خیلی جالبه که واقعا در مورد این موضوع که انسان‌های خلاق مغزشون یه شمشیر دو طرفه است خیلی کم صحبت شده و میشه و اصلا این آگاهی حداقل به اشتراک گذاشته نمیشه، در صورتی که به نظر من چون در مورد سلامت روان به خاطر اینکه آره درسته یه ذهن خلاق به تو میده و خیلی موقع هم میتونه اذیت کننده باشه،
کلن داره یک حمایتی به وجود میاد از این موضوع، حالا چه تو مردها چه به طور کل، خیلی مهمه که در جامعه های حالا این روزا بیشتر کارآفرینیم و من خب دارم از اون صندلی با تو صحبت میکنم، این آگاهی هم به وجود بیاد، چون قطعا اون آدمی که کارآفرین سرسخت مطمئن باشه یه سری شاخصهای شخصیتی داره که از حالت نورم دایورجنتن، شکی توی نیست. قطعا یه حرف خیلی خوبی همین خانم نورساینتیست زده بود توی این سخنرانی که داشت، میگفت آدم هایی که خلاقن میخوان یعنی مسیر زندگیشون چه خواسته چه ناخواسته مواجه میشه با یک تنهایی که تو اون تنهاییه دارن سعی میکنن اون چیزی که میخوان به وجود بیارن رو به وجود بیارن، در صورتی که همش آدم ها دارن بهشون میگن نه نمیشه، نکن، نمیشه، چون اصولا تو داری یه چیزی که دیده نشده رو به وجود میاری و به هر حال خاصیت جامعه یا جهان یه جوریه که مقاومت میکنه جلوی این چیز. در اینکه تو بخوای مقاومت رو به قول تو دقیقاً بزنی کنار، مسیر تو بری، یه تنهایی اولا به وجود میاره، بعدش هم دشوار این مسیر، بنابراین به شدت فشارهای عصبی روی تو میذاره که تو حتی اگه از نظر ژنتیکی هم مسئله یعنی دایورژن نباشی، میتونه خود اون موضوع خیلی برای تو آسیب زننده باشه. و خب ما بیشتر ساید موفقیت های این آدم ها رو میبینیم، در صورتی که اون ساید در واقع چیزی که ما بهش میگیم دیوانه، حالا یا با ادبیات جدیدش میگن دایورجنت و اینجور چیزا، اصلا دیده نمیشه، در موردش صحبت نمیشه. و من فکر میکنم این همین موضوع باعث میشه که بسیاری آدمای خلاق توی جهان هستن که هیچ وقت نمیتونن بغل کنن اون نقطه قوتشون رو، به خاطر اینکه تو جوامع بزرگ میشن که همش بهشون گفتن نمیشه، نشده، مسیر تو اینه، زیاده خواهی نکن، تو مثلا در نهایت بچه این خانواده چقدر میخوای، کجا میخوای بری و اینا، هی تو سرشون زدن و بیشتر مسائل اون ور ذهنشون شاید درگیرشون کرده تا اینکه این ور خلاق زیبای واقعا قابل ستایشی که وجود داره، به خاطر اینکه خب دنیای امروز ما رو اصلا خلاقیت ها شکل داده دیگه. یعنی انسان یک کار مهمی که تو جهان داره میکنه داره خلق میکنه، اصلا یکی داره کنجکاوی میکنه، بچه‌م داره خلق میکنه دیگه، حالا به غیر از اون کارهایی که میکنه که نابودم میکنه، ولی عملا این دوتا کاره که داره انجام میده که ارزشمندن. واسه همین من فکر میکنم دیدن این موضوع و آگاهی جمعی نسبت به این موضوع خب خیلی به نفع خیلی از افراد، حالا چه خودمون آدم چه افراد نزدیک بهشون و چه اصلا جامعه. و تو خودت برای اینکه اون فشارا رو به تعادل برسونی روش خاصی داری؟ ببین خب من اون انرژی منفی و تخلیه کردن رو چطوری تجربه میکنی؟ خب تجربه من با پیاده اینطوری بود که من اصلا نه میشناختمش نه آشنا بودم با دشواری‌ها و سختی‌هایی که دارم تجربه میکنم رو. خود پیاده و در واقع همکاری‌های توش دشواری خودش رو داشت، ولی به هر حال من اونقدر آگاه نبودم به خودم و ذهنم و میگم در پروسه‌های روانکاوی و حالا دیسیپلین‌های مختلفی که رفتم سمتش آشنا شدم و یک سری روتین‌های زندگی رو یاد گرفتم که عملا از مهمترینش اینه که بالانس نگه دار. یعنی خب آره یه میلی دارم به کار زیاد و این اصولاً از فرار از یه چیزی میاد. اولا بیا ببین از چیه که داری فرار میکنی، در واقع توی خودتون دردهایی که وجود داره، زخمایی که وجود داره رو بشناس. دوما این که اوکی دوست داری زیاد کار کنی ولی میدونی خستگی میاد، میدونی فلان میکنه، میدونی اینجوری میکنه، میدونی تو از زندگی اجتماعیت میندازه، هزار تا داستان بردار، نکن، پس بیا یه بالانسی به وجود بیار. و خب برام خیلی راحت تر بوده کار کردن تو. یعنی تجربه من توی کایا به هر حال سکیلش با پیاده متفاوته، از یه طرف اونجا تیم گنده بود، اینجا تیم کوچیکیه، از یه طرف اینجا داره پول در میاره، اونجا پول، این داستانش متفاوته، ولی خیلی تونسته برام قابل مدیریت ترش بکنه و لذت بخش ترش کنه. میدونی یعنی عملا یه جورایی چیز دیگه، آره درگیرش نیستی، به قول تو افسارش تا یه حدی دستت، تا یه حدی دیگه. به هر حال خیلی خوبه. این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ به کی تقدیم کنم؟ به هر حال به
تابویی که حول اصلا مسائل ذهنی، دردهای زندگی، تمام ما مسائل داریم که تو تنهایی باش داریم دست و پنجه نرم میکنیم. به نظر من یه مقدار باید، نمیدونم چرا انقدر این چیزا طوری شدن که آدم ها سخت به اشتراک میذارنش و به همین دلیل هم آگاهی درماشون خیلی کمه و به همین دلیل هم آدم ها توش گیر میکنن، تو مسائل خودشون گیر میکنن و ما هم خب توی کشوری داریم زندگی میکنیم که حالا دیتاهاش نیست ولی احتمالاً ریت دیسوردرها، درگیری ذهنی یکم بیشتر، دیپرشن یکم بیشتر از نرمه و به نظر من خیلی مهمه در مورد این حرف زدن، به خاطر اینکه یعنی رها میشه بعدش. میدونی تو تا وقتی که مثلا یه راز نگهش داشتی و ممکنه هیچ چیز بزرگی هم نباشه ولی انقدر تابو هست که وقتی که به ما یه راز نگهش میداری همیشه بخش تاریک توه، در صورتی که ما دائما در مورد صحبت میکنیم که تو بخش تاریکتون گنج توه اگر یاد بگیری که دوستش داشته باشی. بنابراین به همون کسایی تقدیم میکنم که جرأت اینو دارن که امروز تو این مسیر برن و امیدوارم یه روزی این مسیر طوری باشه که جرأت کمتر بخواد. یعنی اینطوری نباشه که آدم هایی که جرأت دارن، جسورترن، چه میدونم بیشتر پایشن، اون دیوانگی رو دارن بخوان مسیر شناخت خودشون رو و پیدا کردن گنج خودشون رو برن. امیدوارم واقعا اینقدر روتین باشه که همه به راحتی بتونن مسیر طی کنن. مرسی که به کوزی کورنر اومدی، خیلی لطف کردی، دست درد نکنه. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.